درود بر شما. چطورید بچه‌ها؟ همون اول بگم که من دارم گیج میزنم و همین اولش رو فکر کنم تا الان 10 بار تکرار کردم. تو یک درد وحشتناکی ام و با 3 تا آمپول الان سر پام و پامو تا قبل آمپول رو زمین می‌ذاشتم فریاد می‌زدم. الان فقط درده. اینا مهم نیست. Who's gonna carry the boats, huh? اگه من ویدیو درست نکنم like we have to make it in pain, in rain, I don't know. صدای پنکت هیچ جوره نباید میکروفون رو کیفیتش کم کنه، ولی اگه میکنه بگید بهم، خودم هم گوش میدم، حالا ببینم خودم چی متوجه میشم. ولی یه موقع‌هایی مثلا من اون موقعی که اولی بارم پنکی گرفته بودم اونور بود، صداش خیلی قوی تر بود، اینا خیلی ریز، یعنی خیلی ریز معلوم بود، ولی اون معلوم بودنش منو اذیت میکرد. مثلا دوست داشتم صدا تا اونجا که میشه کلین باشه، ولی یادم اون موقعی که پرسیدم اکثر بچه‌ها اصلا اینجوریه که عوض شده مگه، اصلا متوجه نمیشدم و من اینطوریم گوش من داره آزار میده. که خب البته تاثیر هم هست که من صدای خودمو زیاد میشنوم و موقع ادیت و اینا متوجه میشم چه شکلیه. یه چیز دیگه اینه که نور اینجوری یا اینجوری، یعنی منو اذیت نمیکنه و نمیدونم، حس میکنم اینجوری شاید بهتر باشه. این نور نبود دیگه، حالا با این امتحان میکنیم. داره بیشتر نشون میده که چه کثافتیه از اینجا. من زاویه صندلی رو پیدا کنم که به نظر توی این زاویه کم داره اذیت کنه. خب سریع بریم سراغ اثری که من تجربه کردم. تمام شد. همین بود این فصل، این 3 ماه من همین رو تجربه کردم. اونقدر چیز زیادی نیست، حالا فرقی هم اصلا نمیکنه. قبلا بارها گفتم واسه من مهم نیستش که توی فصل چند تا اثر تجربه میکنم، واسه من مهمه چطور تجربه میکنم. من از اون آدماییم که اگه حوصله نداشته باشم نمیشینم یه بازی کنم، یه فیلم ببینم. من اتفاقا حوصله‌اشو داشته باشم و اون دقت کافیه به اون اثر بدم. خب همونطور که معلومه دیگه قراره برم سراغ توضیحات. اگه قرار مستقیم برید سراغ اون چیزایی که من دوستشون داشتم توی این فصل، خب تعدادشون کمه، ولی به واسطه اینکه کمه من اینطور که 8 اثر هست که من دوستشون دارم، چیکار کنم تاپ 8 بذارم نمیشه. تاپ 5 گذاشتم، 3 تاشو گذاشتم تو آنربل منشن، 2 تاشو گذاشتم تو آنربل منشن، یکیش هم گفتم بلش کن به جهنم. تو سگمنت بندی میتونید نگاه کنید و مستقیم برید سراغ اون صحبت‌ها. ولی چی شد و چرا من این 3 ماه اثر کم تجربه کردم، اگه میخواید توضیح رو بشنوید سرجم 3-4 دقیقه وقتتون رو میگیره احتمالاً. اگه بیشتر از اون لفت ندم میگم و میریم سراغ اثر. یک سری از این حرفا هم از الان بگم تکراریه. حالا من دارم در نظر میگیرم که اوکی یه نفر قراره سی ویدیو 2 ساعته ببینه و همه اون توضیح‌ها رو یادش بمونه، پس اینجا میگم ببینید یه تفاوتی که برای شخص من ایجاد شده به عنوان کسی که محتوا میسازه و بارها تاکید داشتم روی موضوع که اهمیتی به این نمیدم که بگم به خاطر شماست، به خاطر محتواست. خودم دوست دارم رو اون چیزی که دیدم راجع بهش صحبت کنم، محتوا درست کنم، ولی هر چی میفته عقب‌تر دیگه نمیتونم شروع یک اثر جدید رو استارت بزنم، به خاطر اینکه آزارم میده، چون میدونم راجع به اون اثرایی که 3 ماه پیش فصل قبل تجربه کردم هنوز صحبت نکردم. اوکی قبول، آشغال ترین ها دادم و خودم رو توی اونجا یه مقدار خالی کردم، یه مقدار صحبت کردم، ولی فرست ایمپرشنشون رو هنوز ندادم. فعلا قرار اینطوری باشه که اوکی من اثر تجربه میکنم، حداقل فرست ایمپرشنشون رو بدم و چیزی عقب نیفته. حالا آشغال متر رو 20 تا ویدیو تحلیل و والا هر مدلی قرار بود بدم، اونا به جهنم، اونا مهم نیست. فرست ایمپرشن ها با آشغال ترین ها همیشه اونا سر جاش باشه که خب فرست ایمپرشن ها مشخصا عقب افتادم. واسه ویدیو گیم‌ها رو حداقل کامل کردم و اون لحظه‌ای که فرست ایمپرشن ویدیو گیم‌ها رو نگاه می‌کردم اوکی این فقط الان ویک مونده. خب الان ویکم یه ذره مثلا تکلیف منو باهاش مشخص نیست. نه اینجوریام خدایا من برای این لحظه دعا می‌کردم. الان باز حالا اون ویدیو گیم‌ها چند تا بیشتر شده فکر کنم، چون اسپایدرمن 2 ندادم ولی دیمن سولز رو دادم، پرنس اف پرشیا رو دادم، هلبلی 2 رو دادم که این واسه من راضی کننده است. اینجوریام که ایول خدا رو شکر حداقل توی این فصل چند تا اثر جدید که تجربه کردم راجع بهشون صحبت کردم. یعنی مثلا چند تا چیز که راجع بهشون صحبت نکرده باشم، همون فیلم و انیماست، سریالاست، اونم به خاطر اینه که الان یه توضیح دیگه است. فرست ایمپرشن انیما، فیلم‌ها، سریال‌ها خب چرا عقب افتاده؟ چرا اونا سخت تره به نسبت ویدیو گیم؟ اتفاقا اونا راحت تره، خب چون ممکنه 5 دقیقه صحبت بیشتر راجبش نشه باشم، ولی کپی رایت میخوره مخصوصا اگه من بخوام چیز کنم توی اون فرمتی باشه که آقا دوربین موربین نور و اینا رو ولش کن، صحبتامو بکنم، فوتیجمو بذارم. فوتیج یا خیلی باید با دقت ادیت کنم که خب نه، یا اینکه بعد مثلا یه فوتیج مثلا قبلا خب
قبلا میذاشتم. چطوری میذاشتم؟ ویدیو گیم میذاشتم، میمدم میگفتم این فیلم کیلر راجع به هیتمن، اوکی، آهنگ هیتمن میندازم بک‌گراند با یه واکتور هیتمن و هر جز اون صحبتم میتونستم یه چیز مرتبط بذارم، بازم این کارو نمیکردم. هرچند تو ویدیو گیم هم این کار نمیکنم، یعنی این صحبت 2 ساعته‌ای که راجع به بلادبورن کردم یه واکتور کامل انداختم یا 2 تا واکتور پشت سرم انداختم و اون جایی که صحبت مربوطه خیلی نیاز و خوب میشه که اون فوتیج مربوطه بیاد، این کار نمیکنم که خب از تنبلی، حالا از سختی قضیه است. الان یهو افتاد اومدم بحث اینو بکنم که اگه من درآمدزایی داشتم قرون به قرونش بجز حالا یکم پول اینترنت نگه بشه، میرفت واسه ادیتور و خرج چنل میشد و هزار تایی شدیم. البته به درآمدزایی هنوز نرسیدیم که فرقی هم نمیکنه. هدف من خیلی جا این شکلی بوده که کیپارسا تو اینطوری نگاه کنی که اگه به درآمدزایی نرسی بازم حاضر این کارو ادامه بدی یا نه، که من حاضرم، واسه من فرق نمیکنه، ضرر خالص هم باشه من یوتیوب ادامه میدم. و اگه قرار بود به درآمدزایی برسم هم بودم یک سالی هستش که اگه شما 500 تا سابسکرایبر داشته باشی و 4000 ساعت واشتایم، نه 3000 ساعت میتونی به درآمدزایی برسی. پس فعلا نه، یعنی فعلا درآمدزایی کنسل. اون اوریج ویو من خیلی پایینه، خیلی باید بیاد بالاتر، فکر کنم بعد 10-20 برابر بشه عملاً، که حالا اونجوری که من دوستان متوجه شدم مثلا ما $5 $10 درآمد داشته باشه. اوکی، فکر کنم توضیح دیگه نمیمونه. میگم اگه یه سری فرست ایمپرشن افتاده عقب به خاطر اینجور چیزاست، سعی کنم در هر صورت بهشون برسم. یه مقدارم می‌خواستم استراحت کنم چون درگیر الدرینگ بودم، اینطوری بودم که اوکی من الدرینگ دهنمو سرویس کرد، DLC شو رفتم لذت بردم، ولی مثلا اون آماده سازی و یه سری حرکتا بزنم و اونقدر خیالم راحت باشه که اوکی بگم دقیقه 90 هم شده من فوتیج بلادبورن رو میرسونم، فوتیج آرکین رو میرسونم، میرم DLC بازی میکنم با خیال راحت. این اتفاق افتاد، من DLC بازی کردم، خیلی هم لذت بردم. جلوتر راجعش صحبت میکنم. و اینطوری بودم که اوکی من بعد این قضیه یه مقدار استراحت میکنم، ولی انگار استراحت بهم نیومده، یعنی استراحت هم میخوام بکنم با درد و خیلی وضع احمقانه. و اینجوری همون که حالا من که نمیتونم استراحت بکنم، بذار تلاشمو بکنم یه سری محتوا رو درست کنم. حالا اتپته و احمق بازیم زیاد شد، یه سری چیزا رو جا انداختم، اشکالی نداره، یا یه ویدیو شورت میدم یا یه جور جمع جورش میکنم. اگه بازم توضیحات اضافه میخواید که اوکی قراره چیکار کنم با چنل، یه سری ویدیو چی میشه چی نمیشه، حالا پلن چیه، اینجور چیزا رو جدیدن سعی دارم میکنم تو آپدیت چنل بذارم. یه ذره مثلا اون شکلی ویدیو یه جوریه، ولی دارم یه جوری باش برخورد میکنم که صرفا یه نیوز یا فقط آپدیت چنل نباشه. هنوزم یه نفر بیاد با من وقت بگذرونه و بفهمه که اوکی مثلا آقا فعلا داری میخوای چیکار کنیم، میخوام یه حرکت بزنم. کامل حالت خبری طوری داشته باشه لذت نمیبرم. رودمپمون اینه، من حالم از رودمپ به هم میخوره. مثلا زندگی من هیچ وقت با رودمپ جلو نرفته. سعی میکنم ولی مثلا نه، من نوع بیانم و شکل گفتار و یه سری جا اتپتم دیگه زیادی داره اذیت میکنه، ولی هر چند بار تکرار میکنم اینم درست نمیشه. کلا یه مقدار اون خستگی و چیزا هست. مثلا همون میگم اوکی اشکال نداره یه ویدیو رو اگه صحبتی سوالی هست زیر همین ویدیو کامنت بذارید، اوکی من جواب میدم. اگه نه آپدیت چنل رو اول ببینید که مثلا چی گفتم، قراره چیکار کنم چیکار نکنم، همونجا بپرسید همونجا جواب میدم، فرقی نمیکنه. در هر صورت میتونید بپرسید. دیگه تلگرام ناشناس که میپرسید، حالا یوتیوب که جای خود داره. فقط یه چیزی هم بگم، اینا رتبه بندی خاصی نداره. اگه الان اول دارم راجع به دیمن سولز صحبت میکنم دلیلی بر این نمیشه که علاقه کمتری داشته باشم نسبت به چیزی که جلوتر میگم یا مثلا شمارش بالاتره. اگه اشتباه نکنم تو ویدیو قبلی هم همین سیستم رو رعایت کرده بودم که آقا قرار نیست ترتیب خاصی داشته باشه. من اون چیزی که تو شماره 1 گذاشتم ممکنه خیلی کمتر دوست داشته باشم تو اون چیزی که شماره 20 هست، ولی مشخصه کدومو کمتر یا بیشتر دوست دارم. من از این فرصت استفاده میکنم و اینم میگم من خیلی موقع‌ها روی یک کلمه‌ای شاید سوار بشم و نیم ساعت راجع بهشون صحبت کنم، چه برسه تا یک اثر کامل. اگر که این شکل ویدیو رو ندیدید شما رو تشویق میکنم برید فرست ایمپرشن دیمن سولز رو ببینید. من برای دیمن سولز، پرنس آف پرشیا، هلبلید 2 ویدیو فرست ایمپرشن جداگونه دادم و راجع به هر کدوم نیم ساعت الی 1 ساعت صحبت کردم اگه اشتباه نکنم، شاید کمتر شاید بیشتر. و اینکه حالا اونقدر صحبت کردم نشون نمیده که ویدیو چقدر خوبه چقدر بده، صرفا شاید بد بودن منه که چقدر لف میدم یه سری چیزا رو توضیح بدم حالا هر چقدر کوتاه. ولی خب دیمن سولز قطعا یکی از محبوب های این فصل من بود. اگه اشتباه نکنم خیلی گیر بودم روی اینکه کاش زمستون میرفتمش ولی نتونستم، در نهایت تو بهار رفتم و خیلی واسم جالب بود که یعنی یه سری حسات عجیب و غریبی داشت، به خاطر اینکه من نوستالژی با این گیم ندارم ولی داشتم نوستالژی میگرفتم. تو بودم که تاریخ
That's history. Some history right there. اگه لرینگ بازی کردی برو دیمن سولز بازی کن ببین از کجا به کجا رسیدیم. جدای از اون واسم خیلی سورپرایزینگ بود و اگه تو باشه گفتم تو فرست ایمپرشن دیمن سولزم که دیمن سولز از اون اثراییه که من نه تنها میرم لورش رو میخونم، همه چیشو خواهم خوند. پروسه ساختش و یک سری چیزاشو که من تو ویدیو فرست ایمپرشن خب نمیدونستم و نگفتم. بذارین حقیقتو به شما بگم، دیمن سولز اثری بوده که در رقابت با اسکایریم ابلیویون میاد. اون زمانی که پلی استیشن 3 موفق نمیشه رقابت کنه با ایکس باکس و یکی از جدی‌ترین رقیب‌ها اسکایریم روی اون پلتفرم، پلی استیشن میاد میگه که آقا فرام سافر به یه پروژه از شما که تجربه ساخت کینگز فیلد داری، بیا یه دونه یه چی بسازیم که مثلا جلوی اسکایریم قرار بگیره. بعد اینا میسازن، فیل میشه، کاملا شکست میشه تا حدی که اینجوری آقا بلش که از شانس میاساکی اون موقع تو فرام سافر بوده، میاد میبینه که اصلا حرف خودشه، میاد میبینه اوکی این یه پروژه فیله، پس بذار منم تمام ایده‌امو توش بریزم، نه اینکه حالا 4 تاشو نگه دارم، هر چی تو ذهنم هست بریزم توش، اگه شکست خورد اگه نخوردم که حالا دیگه ببینیم چی میشه. یه میاد بازم شکست میخوره. یکی از رئیسای پلی استیشن اگه شما کاموزم میگه این بازی آشغاله، تو ژاپن فقط میمونه و اتلس گیمز که پرسوناها رو الان چیز میکنه میاد گیمو بالاخره تو غرب پابلیش میکنه، موفق میشه. ولی یه نکته خیلی جالبی هست، اصلا تن منو مرمور کرده اون موقعی که من فهمیدم، برای همون دارم میگم. الان کلا میبینید دیگه این شکلی که سریال میاد به محض اینکه شکست میخوره یا رو به پایینه، اصلا نه به ویژن اعتماد دارم، به ویژن کارگردان، نویسنده، هر کی، درجا کنسل میشه، تموم، خدافظ. بازی یه شکست بوده ولی میازاکی انقدر به ویژن خودش اطمینان داشته که قبل از اینکه حتی متوجه بشه دیمن سولز موفق شده، پروژه ساخت دارک سولز یک الان التیمیت گیم آف آل تایم رو استارت زده. وای نستاده موفق بشه دیمن سولز، اینجوری به جهنم که هر چی میگه این چیزای منفی رو بیخیال. من به ویژن خودم، به اون چیزی که قراره بسازم اطمینان دارم و دارک سولز یکو میسازم که حالا همون دارک سولز یکم بالا خیلی جا آن فینیش ده، یعنی خیلی چیزا نداره. اینو گفتم که بگم آره واقعا همینه، یعنی تمام این چیزا وقتی تو میفهمی حقیقت و دروغ، چون یه سری اثرا میان موفق که میشه نویسنده I always knew it، من همیشه میدونستم موفق میشم، you know I just created a masterpiece for my fans، my genius، my mind like woo. بعد دیگه هیچ وقت نمیتونه همچین موفقیتی رو تکرار کنه. در صورتی که میازاکی هنوز با موفقیت الدن رینگ و چقدر دی ال سی فولوده بود میگه آقا من هنوز به اون آیدیال چیزی که تو ذهنمه نرسیدم. همینا میتونه مارکتینگ باشه ها، یعنی نتونه چیز بهتر بسازه، ولی خب یک سری میدونی یک سری اثبات ها هست که مثلا همین چیزی که واسه تعریف کردم که آقا یارو موفق نشده، همه دارن بهش میگن تو گند زدی، اون چیزی که ما میخوایم نیست، این اصلا کجاش رقابت میکنه با اون چیزی که ما میخواستیم فلان. بازم یارو اینجوری که والا بذار من دارک سولز یکو بسازم و این آدم هم خواسته ذهنیت و ویژن خودشو بندازه توی اون کسایی که اونجا کار میکنن که دارک سولز رو یه نفر دیگه مثلا هم قضیه داره، یعنی کارگردانش اصلا اثر ول میکنه، یکی از کارگردانا اثر ول میکنه، کلا فرام سافر هم میرونم یه سری قضیه داره، حالا اینا ویدیو جدا میطلبه. سورپرایزینگلی واقعا آره واقعا یک سری چیزا رو همونطور که گفتم دیمن سولز برای شما کانتکستوالایز میکنه. خب تو میای خودت میپرسی آقا این فاگه چیه؟ تعریف برای تو نمیشه، شاید تو دارک سولز 2 نشه، شاید تو دارک سولز 3 نشه، بلادبورن یادم نیست فاگ نداشت بکنم داشت، تو لرنینگ شاید تعریفی براش نباشه و اینو من این شکلی نگاه میکنم که آقا انقدر اون تعریف دیپ فاگ و فاگ دیمن سولز درسته و خوبه، انقدر فوق العاده است که همونو من رو همین بازی هم تصور میکنم، مگه اینکه داستانش بیاد بگم آره چیز دیگه ایه، حالا نمیخواد اون تصور کنی، قضیه دیگه داره. همه چی به شدت فکر شده است. چی میگفت میازاکی؟ اون شکلی که خودش کارگردانی میکنه، توتال کنترل، نمیدونم چی، یعنی که همه چی رو همه چی کنترل داره، همه چی رو تایید میکنه، تو همه چی دخالت داره. من میگم موزیکم میخوام این شکلی باشه، داستان همچین کردی رو تعریف میکنه، گوش میده تایید میکنم یا نمیکنم، رو همه چی فکر شده رفته جلو و از دیمن سولز این شکلیه. خب معلومه که این الگوریتم اگه ادامه میداده قرار بوده موفق شه. من اینا رو معلومه یه مقدارش رو فرست ایمپرشن گفتم، ولی یه چیزی که اونجا نگفتم چیز بود، یعنی اتمسفر و فضا سازی بود که چقدر خوب یک سری از طریق مکانیک یا اون لول دیزاینه واسه تو یه اتمسفری بسازه فوق العاده که اینو
توی بلادبورن در از چون راجع به دیمن سولز صحبت کردم اینجا دارم اشاره میکنم، چون خب اگه فرست ایمپرشن دیمن سولز رو ببینید من یه تیکر رو اشاره نکردم، چون مد نظرم بود یه ویدیو مجزا درست کنم که هنوز درست نکردم و چون داره آزارم میده تو بلادبورن جا دادمش، اینجا دارم دوباره منشن میکنم. ولی آره یه سیستم واسه تو گذاشته هیلت ریست نمیشه رو بونفایر بشینی، بعد میاد یه لولی رو واسه تو میذاره هیچی بهت هیل نمیده، وارد اون لول میشی انقدر میمیری اون هیل تموم میشه، میای بیرون اصلا یه حسایی برای تو درست میکنه. میید مثلا چی اون دقیقه مثلا الدن رینگ میمونه، یک سری جاها دسترس پذیر شدن الدن رینگ مثلا استاتس ماریکا شاید تجربه خیلی بهتری رو ساخته ها و خودم هم از خدا رو شکر که همچین چیزی تو بازی هست، ولی یک سری تجربه کامل از دست رفته، یک سری تجربه دیگه نمیتونه بسازه، مگه این که دوباره تو دی اس کاری کرده بودن اومده بودن یه محیطی گذاشته بودن تو اصلا نمیتونستی فایت بدی با یه سری نمیا، بیا دوباره محیطی رو طراحی کنه فلسکی تو شارژ نشه، بوم دوباره میتونه همون حس رو واسه بسازه. نیازی نیست کل اون سیستم هیلر رو این شکلی عوض کنه که فارمی باشه یا مثلا یه تعداد داشته باشه که انقدر بمیری تمام شه. میاد میگه آقا من توی محیط گنده تو رو میذارم یا یه محیط پیچیده، این 10 تا فلسک همین 10 تا فلسکه، یعنی حرفم اینه بازم میتونن این حرکتا بزنن و انقدر اون خوبه اون حسه انقدر فوق العاده بوده که میگم کاش مثلا توی لرنینگ هم باز یا بازی بعدشون هم چیزی بذارن و نیازی حتما به تغییر کل اون سیستم نیست تا یه لول مشخص اون اتمسفر فضا سازی و اون حس رو واسه تو ایجاد کنه. در هر صورت من نمیدونم، یعنی آدم با آدمش فرق میکنه، دقیقاً مثل هم قضیه دارک سولز 2 خیلی‌ها پلی ندادن اینجوریه که نه فاک دیس من پلی نمیدم فلان، خیلی‌ها پلی دادن اینجوریه که اوکی من هنوزم با این مشکل دارم، ولی تو یک سری اسپکت های مشخص هولیش این چقدر خوبه، چه رنگ پردازی داره، چه اتمسفری داره، چه یه سری جا چه لولی داره، چقدر هوشمندانه است، چقدر مثلا بزرگ خودش نشون میده، چقدر یک سری آپشن‌های فوق‌العاده‌ای داره که تو یه محیط رو ریست کنی، باس رو ریست کنی فقط از طریق بونفایر. هنوز الدرنینگش نمیتونه همچین کاری بکنه. دیمن سولز هم همین، گیم پلی مشخصا از الدرنینگ چیز بهتری میگیری، از دارک سولز یک هم چیز بهتری حتی میگیری، باسا گیمیکی یعنی همشون میدونی، ولی شاید هنوز بتونه یک سری دوباره یک سری لحظه‌های ناب به خصوص مخصوص به خودش رو واسط بسازه که شاید بد نباشه سراغش برید. در هر صورت از اون چیزایی بودی که من دوست داشتم، از محبوب‌های این فصل من بود، خیلی راحت توی تاپ 5 میذارم اشتراک کنم. بریم سراغ اثر بعدی. اسپایدرمن 2 قطعاً تاپ 5 من از ته همینجوری مسخره بازی گذاشتم این وسط که یه لحظه گول بخورید و فکر کنید که من خیلی اسپایدرمن رو دوست داشتم، ولی از این فرصت استفاده کردم که بگم fuck this shit like یعنی فرست ایمپرشن نمیشه من بخوام ویدیو بدم، یعنی قشنگ ویدیو هیتر شو میشه، یعنی 10 دقیقه هیتر شو مختص به یه اثر. بریم واقعا بریم سراغ اثر بعدی. راجع به پرنس آف پرشیا به اندازه کافی بازم صحبت کردم، اونم ویدیو فرست ایمپرشن داره، لینک میکنم تو دیسکریپشن اگه خواستید برید ببینید. اما یه چیز اضافه تری که میخوام بگم، ما کلا بحثمون شد در رابطه با اینکه چقدر ایرانی بودن یک چیز یا الهام یک چیز از داستان‌های ایرانی‌ها و چیزهای تاریخی واسه تاثیر میذاره که روی اینکه ما لذت ببریم نه. بعد سر DLC لرنینگ هم داشتیم این بحثا رو می‌کردیم، چون خب یک سری چیزای آبیسی هست که تو میگی اوکی این از این الهام گرفته، اون که میدلیس رو دوست داشته، یه سری چیزا هست قشنگ انگار از ایرانه، مثلا جز ایران جای دیگه هم چیزی مطرح نشده. حالا چیز مربوط به دارک سولز یکو دارم میگم، خیلی احتمالش بیشتره، نه اینکه حتما. و اینکه اصلا چه فرقی میکنه ما بفهمیم از چی الهام گرفته، که خب فرق میکنه اگه یکی اسمش گذاشته ymir که یکی از مهمترین اسما تو نورس میتولوژیه، تو میخوای بفهمی که این چه ساب کانتکست و بکستوری از اون سمت میتونه با خودش بیاره و حمل کنه و به داستان خودش اضافه کنه یا از اون کمک بگیری کانتکست بدی به داستانش. فقط این نیستش که افتخار کنم به وطنم و این حرفا. اینجا صحبت‌ها رو یه مقدار تو فرست ایمپرشن کردم، در نهایت بازی خوبیه، ولی به نظرم چیزی که مثلا اونجا جا انداخته بودم نگفته بودم اینجا گفتم بگم، بحث فقط این نیست چون میتولوژی ایرانه خیلی دوستش داشتم یا بیشتر لذت بردم. چیز این شکلی، یه چیزی مثل پرنس آف پرشیا، یک سری میتولوژی، یک سری داستان‌ها، یک سری فضاها، تو اصلا بگو کلا اصلا میدلیست چی داره که جذاب باشه. خب وقتی اونقدر ساختمون و چه بدونم آرکیتکچرهای مدرن و بعضی جا حتی سمت نیهیلیسم خشک، یک سری چیزای اون شکلی غربی اینقدر تو چشم بوده، تو یه لحظه دوتا تپه شن به من نشون میدی با یه شتر، با یه لباس میدلسی، با یه آهنگ، من میرم، من اینجوریم که
تفاوت دیوانه شدم، چقدر زیباست، چه فاز متفاوتی داره. میفهمم که یک سری چیزا حالا بگید نه من اذیتم میکنه نمیخوام سراغ اون چیزا برم، ولی در نهایت جذابیت خودشو داره که به عنوان یه چیزی که کاملا متفاوته به 70% 60% چیزایی که مثلا تجربه میکنی خیلی حال میده پلی میری، یک سری تمای به خصوص میشنوی، یک سری چیزا رو ازش لذت میبری. و چه بهتر جلوتر گفتم که اگر مثلا میفولوژی ایران رو میدونی یک سری چیزا بیشتر واسط لذت بخش میشن که اوکی این اسم یعنی چی، چه این اسم گذاشته شده، مثلا اینجا این داستان مثلا چی داره تو بک‌گراند خودش روایت میکنه. چیزی که توی این اثر که دیگه مستقیم پرنس آف پرشیاست خیلی واضح تره تا الرینگ و سولزلایک و برزرک و چه میدونم هر چیزی که میگن از میدلیست الهام گرفت. شاید به نظر بیاد راجع به اثر صحبت نکردم، یه چیز خاصی نگفتم، مثلا یه موضوع دیگه دارم مطرح میکنم، یه ویدیو دیگه میتونه باشه، ولی خب یه ذره دارم از این قضیه استفاده میکنم که من تو فرست ایمپرشن خیلی حرفا رو زدم، زیاد از تکرار حرف خوشم نمیاد، یه چیزی دارم به اون اضافه میکنم. در نهایت اثر خوبیه، جای شکی برام نداشت که چرا تو تاپ 5 همه، یعنی اگه 10 تا اثر دیگه تجربه کرده باشم اون اثرا رو همینجوری مثلا نمیگم که نه اگه 10 تا اثر دیگه تجربه کرده باشم و بینشون پرسونا 5 باشه بازم پرنس آف پرشیا رو مثلا انتخاب میکنم. نه 10 تا اثری که مثلا خیلی خوبن و میتونم بهشون فکر کنم هنوز مثلا بازم پرنس آف پرشیا رو انتخاب میکنم. شاید مثلا در برابر چرا میام همون پرسونا 5 نه اگه اونا رو تجربه کردم اینو نمیذاشتم تاپ 5 هم، ولی چقدر خوشحالم که یه مترویدوینیا تمیز، یعنی اگه مترویدوینیا علاقه ندارید همیشه آپشنی که مثلا من معرفی می‌کردم اوری بود، الان پرنس آف پرشیا بهش اضافه میشه، جدای از این که ایرانی باشید یا نباشید اصلا فرقی نمیکنه. تو چون ایرانی این اثر مثلا یهو بهتر نمیشه، مثلا این اثر از ایران ساختن تو میتونی افتخار کنی به خودت. کلا یک سری اثرها، یک سری میفولوژی‌ها، یک سری داستان‌ها کمتر روایت میشن، گم شدن. خیلی خوبه که من فقط به جای اینکه کبوی ببینم، دو تا تفنگ ببینم، 4 تا چیز متفاوتم ببینم، ازشون لذت ببرم. فرقی نمیکنه چه ایران باشه، چه نورس میفولوژی باشه، چه ژاپن میفولوژی باشه. میگم چی میگم؟ بحثی نیستش که چون فقط ایرانه الان واسه من امام زمان لذت بخشتر، خیلی لذت بخشتر و خوبه که ببینیم بالاخره از یک سری فازها نیویورک سیتی، گنگ، این اون یه 4 تا چیز متفاوت هم امتحان میکنن. چه میدونم مثلا من خیلی این داستان چیزو دوست دارم، مثل روزاند، داستان این کالچرهایی که از بین رفتن یا گم شدن، شهرهای گم شده، مثلا چیزای این شکلی. خود سولزا هم خب یه سجا این شکلیه، یه کالچری بوده، کالچر از بین رفته، استراکچر مونده. یا مثلا یهو میبینی کالچر از بین رفته که مونده چه شکلی مونده، چقدر عوض شده. یک سری جای اینجور چیزا جذابیت داره که متاسفانه اونقدر سنگینی نمیکنه اتفاقا توی لاست کراون، ولی این چیزی بود که حالا دوست داشتم این رو راجعش صحبت کنم، یعنی از اون موضوع مطرح بود برای من و همین میتونیم بریم سراغ اثر بعدی. ولی اینو بگم یعنی حتما اگه دوست دارید راجع به این اثر رو ببینید، من بیشتر چی گفتم از زاویه مثلا موزیک باشه، گیم پلی باشه، یا اون چیزایی که مشخصا خب چرا الان نمیگی چون تو فرست ایمپرشن گفتم و نمیخوام اون وقت اضافه رو دوباره اینجا بذارم و برای 5 تا اثر 3 ساعت صحبت کنم، چون صحبتمو کردم. اگه به نظرتون این کار اشتباهه، این فرمت اشتباهه، میتونم یه ذره دوباره روش فکر کنم و بگم اوکی اون 30 دقیقه رو تو 5 دقیقه جمع و جور خلاصش کنم بگم، نمیدونم که حس میکنم احمقانه است، یعنی پوینتشو نمیفهمم. خب اگه اینطوریه من فرست ایمپرشن ها میدم آخر سال یا آخر فصل میام میگم که اوکی این عکس بهترینای من تو فصل اینا بود، من اینا رو انتخاب میکنم. همین صحبت‌ها هم که کردم دیگه، میخوای چیکار کار صحبتت نمیدونم، میتونم روش فکر کنم. بریم سراغ انیمه مونونوکه. من اوایل فصل دیدم و چقدر خوشحال بودم، هنوز تموم نکرده بودم، یه تریلر موویش اومد و اینطور بودن که 2024 میاد. اینجوری بودم که او مای فاکینگ گاد، خدا رو شکر، بخاطر اینکه خیلی خوشم آمد. خیلی انیمه نمیشه تعریفش کرد، نمیشه درست تعریفش کرد و از اون چیزایی که فرست ایمپرشن راجبش ندیدم، پس یه مقدار بیشتر راجبش صحبت میکنم. موزیکش که اصلا یه سری جاها سولز لایکی بود، اینجا بودم که چقدر یه جوری به نظر اومد. آره میدونی که موزیکای سولز لایک انقدر خوبه که الان نمیگم شاهکار، میگم سولز لایکی بود.
ولی کلا انیمه خوش ساختی بود، کارگردانی خوبی داشت. داستانایی که روایت میکرد چی بود؟ ببینید مونونوکه یه اسپیناف از آیاکاشی ژاپنیز کلاسیک هارر استوریز، اگه اشتباه نکنم اسمش کامل. آیاکاشی رو من ندیدم. مونونوکه میشه اسپیناف اون و یه اثر قدیمی 2007 اومده که داستانهای قدیمی تری رو هم تازه داره روایت میکنه. یعنی ژاپنیز کلاسیک فولکلور هارر مثلا استوریز فلان، ولی خیلی آرت عجیب و غریب نمیتونم بگم، یعنی کاش اسمشو میدونستم، کاش بیشتر حالا راجع به این آرت و ایناش سرچ کرده بودم. هنوز اونقدر که باید ریسرچ نکردم، ولی کاش بیشتر چیز کرده بودم، میتونستم بیشتر یک سری جاها اون لیبلاشو پیدا کنم و اونطوری بگم، به خاطر اینکه شاید یک سری تو مثلا دقیقاً به همچین چیزی علاقه داری نتونستی پیدا شد. اتفاقا حالا که اینو گفتم، اثر از اون اثرایی که اصلا برای هر کسی نیست، ولی حس میکنم مثلا از اوناییه که وقتی میبینی میگی من یه چیز مثل این میخوام، یه چیز دیگه مثل این به من بهم بده. یعنی برای خود من اینجوری بود، من به محض که انیمه تموم شد اینطوری بودم انیمه like مونونوکه نه واقعا این شبیه نیست. یعنی شبیه ترین چیزایی به مونونوکه هم تو یک سری اسپکتایی بود که اینجوری بودم نه این پکیج کامله خیلی خوب در اومده، کاش مثلا آرت استایلم نزدیک به این بود. یه سری جا شکل روایت جدا از اینکه حالا بر من هارر نبود، هیچ جا ترسناک نبود، حداقل یه قضیه‌ای داره، همه چی حالت میستری داره، یک رازیه، یه داستانیه، شما وارد این قضیه میشی. یه مونونوکه است، حالا میگیم مثلا یه دیمنه، این دیمنه باید کشته شه، یه شمشیری داره که این کاراکتر ما این شمشیر باز نمیشه، برای اینکه باز بشه به حالت حقیقت و پشیمونی اون چیز نیاز داره اگه اشتباه نکنم، چون اول فصلم 3 ماه گذشته ممکن اشتباه کنم. این حالت حقیقت پشیمونی رو میبینه، حالتش عوض میشه، شمشیر باز میشه، میزنه دیمنه رو میکشه و هر 2 اپیزود 3 اپیزود، یعنی بعضی موقع 2 اپیزود بعضی موقع 3 اپیزود یه داستان حل میشه. اینجوری نیستش که بگیم پیوستگی به خصوصی داره حتما، حتی شما میتونید ترتیبش رو جابجا کنید، یعنی بگید من 3 اپیزود آخر رو میبینم، مثلا کلا 12 اپیزود 2 اپیزود اول رو میبینم بعد 3 اپیزود مثلا اون یکی داستان رو میبینم. اینجوری نیستش که پشت سر هم باشه، ولی خب به ترتیب ببینید در هر صورت. مگه اینکه خیلی گیر باشید اوکی اون موقع مثلا 5 اپیزود انتخاب کنید یا 3 تا اپیزود انتخاب کنید، یه داستان نصفی یا 2 تا داستانشو ببینید. به شدت های کالچره، نه از اون فاس که میم توری نه که مثلا I see you are a man of culture، واقعا های کالچره. یعنی یک سری ترسایی که داره کاملا داشتم مثلا سرچ میکردم میخونم، ترسایی که شرقی‌ها یا ژاپنی‌ها خیلی بینشون محبوبه و ترسای اون شکلی دارن، یا مثلا این سری چیزا رو از اون اثر بود که منو شخصا هول میداد سمت اینکه چیزی یاد بگیرم. اوکی این چیه؟ یعنی مثلا این نماد چیه؟ این گوله نماد چرا برفه میاد تو صفحه اینجوری میاد اینجوری میره بعد اینجوری چی داره میشه؟ توی ژاپن هم اتفاقا خیلی هست دیگه، یعنی هنوزم فکر کنم هست. یک گاری میذارن بعد به چوبه یه 4 تا زهرمار چسبوندن و اون چوبه جابجا میکنن، یه داستانی تعریف میکنن. خدایا به این چی میگن باورم نمیشه، یادم رفت کلمش تو ذهنم. یه جا حس اون شکلی میده، یعنی اصلا فریما که یه جا ممکنه چشتون اذیت کنه، مثلا باشه خیلی بخواید دقت کنید دیوونه‌تون میکنه. اتفاقا خودتون رو دیگه ذره بکشید عقب از اثر، مگر نه فریما دیوونه‌تون میکنه. منو اذیت میشه، مثلا در شکلی که باز میشد انگار 5 تا کاغذ داره میذاری رو هم که خب اوکی ها، ولی اون فریمه باز دیوونه میکرد دیگه. یا یه سری جا کاملا اون 2 تا چوب بیاد بسته میشه باز میشه صحنه و تو رو توی مثلا ست دیگه قرار چیزا میان انگار که حالا هنوز چیزو داره، انیمیشن رو داره، آرت استایل هم که میگم خوبه. چقدر خوب درباره، چون مثلا اپیزود اول و دوم من حس می‌کردم همه چی اون حالت چوبی کاغذی رو داشته باشه، چیزها اونقدر حرکت نداشته باشن. بعد همون اپیزود اول دوم اکسپرشن صورت‌ها رو دیدم میشد که نه این و یه سری فاز سورئال به خودش میگرفت، نشودم چی دارم میبینم. جدیدنم که مووی جدید داره میاد ازش، مثلا که داستان جدید کلا ریدیزاین شده، داستان متفاوتی داره تعریف میکنه. تریلرش توی این مانیتور داره پخش میشه، ما اون اثری که من دیدم تریلرش یا ادیتش چون مثلا بیوتی اف مونوکه اینجا داره پخش میشه. کلا اثریه که میام پیشنهاد میکنم ترای بدید، ولی چیزی نیستش که حتما جذبش بشید. برای من اون چیزایی که کنار هم قرار داده بود خیلی مثلا جذاب بود، یعنی هر اپیزود هر داستانی که میچید اول اصلا واسم اینطوری بود، اگه جایی اینطوری بود مثلا انگار می‌خواستم نوت برداری کنم. خب تو چه جوری این داستانو کنار هم میچینی؟ خب حالا داستانی کنار هم چیدی؟ خب خودم ببینم چه جوری میتونم حلش کنم. انگار یه حالت معما داشتی. خب بذار ببینم. فعلا هیچ دیتایی نداریم. یه زمین جلوتر ممکنه این باشه، ممکنه اون باشه. و هم از اون ساید قضیه مثلا دنبال میکردم، هم چقدر خوب، چقدر ریز و چقدر ساده بعضی جاها اون پیچیدگی شخصیت انسان‌ها یا کارهایی که انجام میدن
رو نشون میده دیگه، مثلا انتظار اونو نداری. همین الان چه فرست ایمپرشن بدم، خیلی در تلاشم که یه جوری صحبت کنم که اصلا اسپویل نکنم، هیچ راجبه هیچ کدوم از داستانش صحبت نکنم، یا مثلا 2 اپیزود اول از 12 اپیزود بردارم راجب اون 2 اپیزود فول اسپویل صحبت کنم، بگم آقا دیگه مجبورم دیگه من برای اینکه این اثر رو معرفی کنم بگم خوبه، از این 2 اپیزود حداقل این 2 اپیزود فدا میکنم. کاری به اینکه ابجکتیولی چه جوری داستانش رو تعریف میکنه، تکنیکاش چیه ندارم. حسی که درست میکنه، چیزایی که تو بهش فکر میکنی، چیزایی که مطرح میکنه اینجوری مطرح میکنه. کاملا واسه یه سری دلایل مشخصی رفتم سراغش، کاملا با یک سری چیزای دیگه‌ای درگیر شدم که جونم برای چی اومده بودم، چی شد. خیلی وقت بود تو لیستم بود، اینم باز خوشحالم دیدم، خیلی خوشحالم دیدم. این چیزایی که خیلی وقت تو لیستم مثلا چندین سال میخوام ببینم، میبینم و واقعا هم حال میکنم، چقدر حس خوبی داره. و اینجوری هم که اوه مای گاد، نه تنها بالاخره دیدم، بهتر از اون چیزی بود که فکرشو میکردم. اصلا تصور خاصی نداشتم، اما صرفا با اون یه چیز خوب تو لیستم بود که ببینم. ببینیم یه چیز کلاسیکه، ببینیم این ژاپنیا داستانای حالا فولکلورشون چجوریه، چی تعریف میکنن، آرت استایلش هم دوست داشتم. 20 بار ریپیت شد، عذر میخوام که فوتیج تکراریه، ولی خب دیگه حداقل فوتیج اون پشت هست. همون حرفی که جلوتر زدم رو تکرار میکنم، تکرار یه سری حرفا باز مثلا یه جوریه، ولی ببینید، امتحان کنید، احتمالاً که خوشتون میاد. یعنی اگر تا اینجا منو دنبال کردید و اون سلیقه‌ای که مثلا من یه چیزی دوست داشتم شما هم خوشتون اومده، احتمالاً خوشتون میاد، شاید حتی خیلی بیشتر از من خوشتون اومد، چون از اون چیزاییه که یه دونه است، یعنی واقعا یه دونه است و باور نمیشه که چجوری از یه همچین اثر یه دونه بیشتر نیست. این خیلی واسم عجیبه، یه دونه بیشتر نیست و underrated. سام هم منطقی هم هستن که دارم فکر میکنم، یعنی یه ذره ذهنم داره درگیر میکنه، چون یه چیزی وقتی میاد و ترند میشه یا خیلی خوب میشه، بقیه هم سعی میکنن موفقیتش رو تکرار کنن یا اونقدر الهام میگیرن که اون حرکت رو میزنن. ولی این اثر فراتر از یه چیز اکسپریمنتاله، چون اونجوری که من داشتم میخوندم قرار بود یه چیز اکسپریمنتال باشه این اسپینافه، نه واقعا فراتر از یه چیز اکسپریمنتاله. میام بازم چقدر خوشحالم این موویش داره میاد، دوست دارم ببینم چی رو روایت میکنه، چقدر مدرنیزه شده است، این ریدیزاینر رو چقدر باش کنار میام و اینکه ریکست هم شده مثلا. و اصلا چیزی نیست دیگه، اثر الان یهودینم یادم افتاد یه سکانسی نشون داد، اصلا اثر نمیدونم، حالا برای من اونجوری نبود که بگم اشکم در اومد و تن مورمور کن بود برام یا ترسیدم ولی مثلا تو فکر فرو میورد من، یا اینجوری نبود که بگم اثر شیرینیه، مثلا چارم داره، مثلا چارم که حالا نمیشه گفت ولی لایت هارتده. فکر کنم از تمام داستانایی که روایت کرد مثلا یکیش اونقدر درگیر اون داستان میستری نشدم، ولی بازم من دیدنش لذت بردم. دوست ندارم چیز بدی زیاد ازش بگم، یه ویدیو فرست ایمپرشن حتما ازش میدم، شاید چند تا ویدیو ازش درست کنم، به خاطر اینکه به نظرم اثر با ارزشیه. و بازم میگم من موندم چجوری من از این مثلا ندیدم، هیچ کی ندیدم من صحبت کنه، هیچ کی. و وقتی من میگم هیچ کی، اصلا کاری به ایران ندارم ها، یوتیوبرایی که من میبینم یه بار ندیدم من مونوکه صحبت کنن، که مثلا شاید صحبت کردن خیلی وقت بوده گذشته و مثلا دیگه هیچ جوره ساجست نشده برام، ولی خب میدونی الان تریلرش اومده، بازم من ندیدم یوتیوبرایی که من دنبال میکنم راجع به مونوکه صحبت کنم. و خب I'm like what the fuck، نمیدونم چیش دقیقاً باعث شده که حالا اونقدر محبوب نباشه یا اثر مشابه بهش، حالا خیلی نزدیک بهش شاید، نه مشابه داشته باشیم. آره این مونوکه میتونیم بریم سراغ اثر بعدی. من آخرین باری که یه فیلم این شکلی دیدم واقعا یادم نمیاد، اگه اشتباه نکنم ژانر کایجو مختص به ژاپن میشه که جاینت مانسترز، ولی خب ژاپن. از اون طرف کلا مانستر دیگه، فیلم مانستر محور، جاینت مانسترز. حالا نمیدونم مثلا غربی هم کایجو میگن یا نه، واقعا خوب نمیدونم. فیلم مانستر محور یا یه فیلم این شکلی آخرین باری که حس کنم برمیگرده به ترانسفورمرز 2007 تا 2011 اینا. چراشنگ هم یادمه گفتم من ترانسفورمرز با اینکه فیلم بدیه یا نیست هر چیه، برای من 5 از 5، من اینجوری هم که من فقط اونجایی که اپتیموس پرایم میگه بچرخیم مونه میشدم و هنوزم لذت میبرم، یعنی دوباره دیدم لذت میبردم. کلا خیلی چیزا هستش که بخوام راجع به این فیلم بگم، چه ویژوال افکتش باشه، چه اینکه همچین تیم کوچیکی با بودجه‌ای که داشتن و مشخص هم نیست، ولی گفته 15 میلیون دلار بودجه شماست، گفته کاش اونقدر بودجه داشتیم، مثلا معلوم نیست چقدر، شاید 2 میلیون دلار بوده به خدا اگه بدونم، با بودجه خیلی کمی که داشتن همچین چیزی ساختن. کلا اصلا این فیلم نیامده بود، من اینجوری بودم که بابت این که عملا سینمای هالیوود و بودجه‌ای که معلوم نیست کجا پرت میشه رو و یه سری چیزا رو زیر سوال میبره 5 از 5
دان. ولی تو بیانس اینجوری بودم که is that really good، چون گادزیلا خب طرفدار مخصوص به خودشو داره و کلا من گادزیلا درگیری متفاوتی داشتم. همیشه یه سری سوال مربوطه بهش داشتم و فیلم‌های گادزیلا رو ندیده بودم. یک سریاش هم که دیدم ترجیح میگم بگم ندیدم، چون نه چیزی فهمیده بودم نه مثلا کامل دیده بودم. ماهواره میداد 45 دقیقه میرفت تبلیغ، بعد اینجوری بودم که چی دیدم و 45 دقیقه میرفت تبلیغ، بعد یا ماریو نشون داد. اینجوری هم اوکی گادزیلا به شدت کارشو درست انجام میده و قطعاً من یه دونه برای گادزیلا باز دوباره ویدیو خواهم داد. چقدر درسته، یعنی چقدر یک سری جاها شاید بگی کلیشه‌ای، اصلا معلومه اینو میبینی اوکی این نرد جمعه، این پیرمرد جمعه ولی اون قلب و چارم و اون حسه رو داره، یعنی استراکچری نیست، خشک نیست، اینجوری نیستش که بگی خب این اینجا داره این نقش بازی میکنه، اینجا داره این نقش بازی میکنه، از قیافه اپریانس یارو از همه چیش معلومه و من لذت نمیبرم. نه واقعا حال میکنه، یعنی یه کاراکتر میگه یه دیالوگ خاصی یه جا میگه واقعا تو عشق میکنی که وای چقدر نیازشم تو این دیالوگو بگی. حالا جالبش اینه که من یه سری رفرنساشو متوجه میشدم به خاطر اینکه پیگیر گادزیلا همیشه بودم ولی گادزیلا رو خب ندیده بودم. یه سری رفرنساشو متوجه میشدم، حالا چه موزیک باشه چه یه سری شات‌های به خصوص باشه و چقدر خوب میچینه خودش واسه فیلم بعدی که این مطمئن نیستم ممکنه اشتباه کنم که میاد میگه ببین اوکی این بد، این اینجوری اون اونجوری، گادزیلا هم بد خب، ولی ما قراره تو فیلم بعدی یه چیزی داشته باشیم که اون بدتر که گادزیلا رو در برابر اون فرشته نشون بده. خب پوینت گادزیلا همینه که میگم یه سری موضوع مربوطه به گادزیلا واسه من مثلا همیشه مطرح بوده. گادزیلا خب نماد بمب هسته‌ای، یعنی یک نمادیه که واسه ژاپنیا هست و خیلی واسه یه سر جا احمقانه است که چطور آمریکا میاد نماد یک کشوری که مربوط به یک چیز همچین چیزی رو برمی‌داره، خودش هر فیلمی هم میسازه تازه بد و احمقانه است. How could you do that؟ یعنی معنیشو چطور عوض میکنی؟ و واقعا هم عوض میکنه، یعنی خودشون گفتن که آقا برای ما اینجوریه که نه یه چیز بد ولی وقتی واجبه استفاده کنی، ولی اینور کاملا فرق میکنه. یه جاهایی مثل خشم طبیعته، یه جاهایی مثلا اصلا البته اینم بگم ما گادزیلا ماینس وان مثلا اینکه کلا فرق میکنه. اینو به خاطر اینکه من همه فیلماشو ندیدم اینجوریه که فقط اولین گادزیلا مثلا اینکه این شکلی بوده با این ماینس وان، یعنی اولین گادزیلا رو مثلا تو ببینی فوکس رو مردمه، رو جنگ و رو یه سری سیاست و چیزای این شکلیه، تا اینکه گادزیلا او مای گاد سو کول سو خفن فلان. و اینجا هم همون شکلیه، یعنی تو هر لحظه‌ای که گادزیلا رو روی صحنه می‌بینی اینجوری که یه خود اصلا ژاپنی میشی که کامیساما نگوش مردممون بفوت نده. به نظرم این حرکتی که میخواد بزنه و این دایرکشنی که داره پیش میبره، این مسیری که داره طی میکنه که اوکی مردم جونشون بی اهمیت نیستش که زیر پای گادزیلا له بشه و تو اشغال کنی. من اول میام این حرکت رو برای تو میزنم، میام به تو نشون میدم که این احساس و این عشق، مثلا این چه میدونم سختی زندگی بین مردم، شکل زندگیشون، یه سری نمادگراییایی که داره یک سری شد انقدر خوب میچسبه. واقعا فوق یکی از بهترین فیلمایی که دیدم. نه فقط اون فصل اون سال، البته 24 چی دارم میگم، مثلا 2023 هم حتی حساب کنین یکی از بهترین فیلمایی که حتی تو 23، چون خیلی من 23 منتظر بودم گادزیلا رو ببینم، منتظر موندم روز شماری من داشتم میکردم برای گادزیلا و نیومد و اومد و واقعا دیلیورد. صفا میتونم بگم خیلی مسیر خوبی رو داره طی میکنه واقعا. اگه اشتباه نکنم درست یادم باشه میگه که من می‌خواستم مردم یاد بیارم گادزیلا برای چی گادزیلاست و آره واقعا این کارو میکنه. صرفا یک موجود باحالی نیستش که بیاد مثلا تو یه چهار تا حرکت بزنه، بمب اتمی بزنه و تو بگی یوهو گادزیلا. به خاطر اینکه 20 فیلم دیگه هم دیدم اینم بهم حال میده. خب نه اگه من بخوام مثلا وارد یک ژانری بشم، وارد یه چیز بشم و از اون چیز لذت ببرم، چقدر من میام چقدر خوشحالم که با این فیلم استارت زدم. بازم میگم گفتم فکر کنم وی فی ایکس و ساوند افکت و اینا یه سری جا تو مغزت بود داشت دست دادن مگه بود مگه. و اینطوری هم نیست بگم این فیلم فقط خلاصه میشه به سی جی آی و وی فی ایکس. خب اگه اونطوری باشه که ترانسفورمرز هنوز بهتره، ولی یه جوری یک سرش داره زیر سوال میبره، کارایی میکنه که اصلا مارول رو شما میگی مهد کودک، یعنی اونجا ببین چی داره میشه، اصلا همه چی داره میره زیر سوال. اینجا من حسم کردم یک کاراکتر اضافه است، حسم کردم یک کاراکتر مثلا کارش داره بعد انجام میده و خیلی دیگه. حالا من تو همینجاشم بازی مقدار اسپویل کردم، ولی دیگه جلوتر بخوام برم خیلی هیوی اسپویل میشه، چون میخوام برم مثلا سمت نمادگرایی‌ها، چجوری از اون پیسینگ لذت میبردم، چجوری با یه کاراکتر یه کاری میکنه تو اینجوری نه آره نه وای
آره وای مگه میشه. و منطقی هم هست، یعنی خیلی واسه اون الان میکروم کرکتر میگم واسه اون اندینگ اینجوریه که خب چجوری مثلا چیز موند، ولی خب منطقیه به خاطر اینکه و قرار اپیزود بعد آره مرسی. اینا بمونه واسه هیوی اسپویلر. میریم سراغ آنربل منشنا. اومدم بگم آخرین چیزی یلا صدام آنربل منشنا یادم رفت. اصلا اینا آنربل منشنا چیه؟ ولش میکنم بابا خیلی چیکار. یکی از آنربل منشنا مانکی منه، فیلمی که قبل از اینکه بیاد به خاطر اینکه مسیری که کارگردان طی کرده و چیزایی که بهش علاقه داشت، شکلی که این فیلمو ساخته بود و تمام مزخرف‌هایی که مجبور بود از بینشون رد شه تا بتونه این فیلمو بسازه. یک سری جا رو میگفت دوربین میدیم کارم اوکی با گوشیم میگیرم. کرونا شده میریم توی جزیره و بازیگر نداریم، تیم پشت صحنه بیا بازیگری. یه حرکتایی زدن که من اینجوری بودم اوکی فیلم تو هر چقدر بد باشه به خاطر مسیری که تو طی کردی. میگم خیلی مهمه که تو یک اثری رو چرا میری سراغش، چه جوری میری سراغش، چه انتظارایی داری، واسه چرا نگاش میکنی. من انتظار نداشتم یه جان ویک دیگه ببینم. جان ویک گانفوه. من اینجوری نبودم که اوکی میام الان یه مارشال آرت هندی میبینم و حال میکنم، مثلا یه کمدی خودشو داره، اون فازت خودشو داره و لذت میبری، ولی واقعا همون بود. یک سری جو رفرنس جان ویک میزنه، سعی میکنه جان ویکی باشه، دقیقاً همون جا بده و اوکیه. به نظرم اتفاقا قبل از اینکه این فیلمو نگاه کنی به یکی از پیشنهادم بتونینه اتفاقا 2-3 ساعت وقت بذارید. فکر کنم همونقدر وقت میگیره. من تیکه وقت گذاشتم، احتمالاً همینقدر وقت گیره. 2-3 ساعت وقت بذارید مسیری که این آدم طی کرده برای ساخت این فیلمو نگاه کنید. آقا چی شد این فیلمو ساخت؟ بدبختیاش چی بود؟ سختیاش چی بود؟ چه فیلمایی دوست داره؟ چرا دوست داره؟ چون مثلا میگم یک سری فیلمایی که طرف دوست داره یا من خودم خوشم میاد، خیلی فیلم افتضاحی از خیلی جهات، ولی از یک سری جهات فوق‌العاده است و اون جهتگیریه رو اینجا هم میشه دید. یک سری جهات میفهم اینجا از چی الهام گرفته، اینجا از چی الهام نگرفته. یه جا داره دقیقاً جان ویکی میشه، میگم آهنگ جان ویکی هم میزنه مثل اون آهنگ کلابه و چقدر هیت بدی داره. یعنی تو اون لحظه که اون این فیلم میبینی اینجوری که چقدر جان ویک اگه اینجا بود رفت اینجا، به خاطر اینکه الان میبینم اوکی چقدر اون تاثیر داره. یا اوکی جان ویک اینجا موند، تو میای پایین‌تر به خاطر اینکه نمیتونی از یه چیز کلیشه یا سطحی مثلا همون هم در بیاری حسش شد. خیلی هیتش کمتره، یعنی مثلا چون جان ویک هم دیدی تو لذت بردی، میبینی اینو اینجوری که اون هیتر رو نمیزن، ولی به جاش کمدی مخصوص خودشو داره که نمیشه فیلم‌های غربی جان ویک یا یک سری چیزا گرفت. یعنی گفتم میگه فیلم‌های غربی، فیلم‌های اکشن غربی نمیشه، یه کمدی مخصوص خودشو داره که یه ذره میفولوژی قاطیشه. یعنی اومده یه داستانی الهام گرفته، اون داستانه رو داره مثلا میبره جلو که آردی جذاب‌تر میکنه واسه من قضیه رو. یه سری نمادگرایی که خودش گوشه پشتش و اون داستانی که مثلا داره طی میکنه و پله پله میره جلو که مثلا خدایان رو شکست بده این حرفا. ترینینگ آرک یعنی این بلو آی سامورایی یاد بگیر. ترینینگ آرک رو اینجوری یاد میگیرن، نمیان آهنگ چیز بذارن. خیلی خوب بود، خیلی ترینینگ آرکش خوب بود. اینجوری در میارن. خلاقیت داشته باش، ایمبریس کن اون چیزی رو که باید، به جای اینکه بیای آهنگ راکی رو دوباره بذاری بگی منم همونو میخوام در بیارم و گن بزنی. مثلا همون بخش جان ویکش من دوست داشتم، بیا دقیقاً اون چیزی که خودت میخوای اون شکل خودت درست کن. به قول خودش ماسترو میاره که اصلا استاد اون چیز است و التماس کرده آقا بیا این یه سکانسو بزنیم. اصلا این جلوتر داستان میچینه واسه ترینینگ آرک. اینجوری که آقا مثلا من اینو میزنم، این دوتا زنن، دوتا یه مرد داره دعواشو میشه. یه قشنگی خاصی داره که من دوست داشتم. یعنی فیلم‌های هندی کلاً عجیب و غریب هستن، یک سری چیزا دارن ولی یه چیز خاصی داره هر کسی نمیتونه تکرار کنه دیگه. چه فیلم‌های قدیمی باشه که دیدم، چه چیزای جدیدی که بعضی موقع هست یه نگاه ریزی میندازن. این ترینینگ آرکش میگم مثلا همینجا میان سوار ماشین شن. خب که فیلم غربی چیکار میکنه؟ میاد اسپانسر، آره ما چیز میخوایم، کدوم ماشین تو پول میدی که بن سوار میشه، پس کاراکترم تمام شد. یعنی اینکه کاراکتر تو چی سوار میشه بر اساس اون اسپانسر کاری نداره. اما بعضی موقع واقعا به نسبت کاراکتر اون یه ماشینی میاره، ولی هزار تا مسخره بازی. اینجا سوار موتور میشه، من موتور نیترو داره، من پاره شدم از خنده. یعنی اینجوری هم که شاید الان سورپرایز واسه خراب کرده باشم، اما مثلا اون لحظه بامزه است فقط. ولی من دوباره اون یتکر نگاه کنم واسه خنده داره، دوباره اون یتکر نگاه کنم واسه بامزه است. و یه جای فایتی داره چقدر قشنگه، چقدر خوب تو در آوردی اینو، چقدر
استایلیشه، چقدر خاصه. آفرین واقعا آفرین. اسپویل نمیکنن داستانشو، ولی اینا یه تیکه دارن، این لباس هندیا هستش که این پایینش چیز میشه، اینا دارن فایت میدن، بعد وسط فایت به تو داره رقص نشون میده و اون رقص فکر میکنم آنربل منشن هم بود. بعد از یه چیز دیگه انگار بیشتر راجعش صحبت کردم، اینکه حالا چرا تاپ 5 هم نذاشتم. خب اون چیزایی که اونور بوده بیشتر دوست داشتم و میگم گیرم روی این که رو 5 گیر باشم. واقعا لذت بردم از دیدنش. حاضرم مثلا با یه سری رفیقای به خصوص میگم بشینیم با هم ببینیم، حال میده، خوش میگذره. همیشه جدی گرفتش، همیشه به عنوان سرگرمی همینطوری بهش کرد. هم میتونی مثلا اینو نگاه کنی مثلا به عنوان یه دانش آموز سینما یا کسی که مارشال آرت دوست داره، ببینی یه نفر چجوری فیلمشو ساخته. یعنی از خیلی جهات میشه رفت سمتش و من این قضیه رو دوست دارم که تو از هر سمت یه جوری میتونی بری سراغش. اونقدر قرار نیست وقت بگیره. البته چیزها، یعنی باید یه سری چیزا رو دوست داشته باشید. از اون چیزایی نیستش که به نظرم شما رو علاقه‌مند کنه به چیزی. شاید برعکس اگه مثلا اون تفاوتش یه سری چیزاش کاملا اذیتتون کنه. بگی آقا من مارشال آرت دوست ندارم، حالا هر چقدر تو حرکتات قشنگ میزنی، هر چقدر داستان پشت ساخته این فیلم، مثلا داستان اون انتقامه رو من حال نمیکنم، داستان اینو حال نمیکنم، داستان سیاستش رو حال نمیکنم. یه سری چیزا باید کنار هم قرار بگیرن، متاسفانه خوشبختانه که خیلی حال کنید باشه. ولی بریم سراغ اثر بعدی. می‌خواستم به عنوان یکی دیگه از آنربل منشن راجع به دونه 2 صحبت کنم، ولی دونه 2 پیچیده میشه، یعنی صحبت راجبش کلا میره توی اون بخش طولانی بودنه. بذار بمونه بعدن. فیلم اوکی بود، خیلی نسخه یک بیشتر دوست داشتم. نسخه یک من اینجوریام که حالا بذار ببینیم چی میشه. کتاب خوبیه، نمیگم بده. من رفیق دارم کتاب دون خونده، بهم گفته که پارسا دست نگه دار، میتونه مثلا کامبک بزنه و دونه 2 به نظرم فیلم اوکی بود، فیلم خوبی بود. آره یک سری جا اوورهای بود، آره یک سری جا میتونی بگی مثلا مسیر بعدی رو داشت طی می‌کرد، دراماهای بامزه و جالبی داشت، ولی چیزی که داره طی میکنه اوکی، خیلی خوبه. ولی بهش گاداوا رو گذاشتم، یعنی دیگه تقریبا هر چی پلی دادم، من هر چی گفتم یعنی یا رفت تو آنربل منشنم یا آخر گفتم. و راجع به گاداوا و حالا هم صحبت کردم، ولی خب بازم یه ویدیو کامل دادم پیشنهاد میدم ببینید. بازم اینجا صرفا خواستم دوباره منشن کنم که برید اون ویدیو رو ببینید. خیلی صحبت راجعش سخته، به خاطر اینکه خب تو رگناروک باید بازی کرده باشی، این اپیلوگشه، حالا اپیلوگشه، ولی به نظر من بیشتر از یه فن سرویسه، لاو لتره. یعنی یه لاو لتری به تمام طرفدارای کریتوس، چه سری جدید باشه چه سری قدیمی باشه. بالا پایینه خودشو داره، ولی خب در نهایت اون رایگان بودنش کاری میکنه که کل چیزی که میشه گفت اینه. چیز بعدی که برای راجبش صحبت کنم چیزی نیست جز هلبلید 2. هلبلید 2 هم یه ویدیو مجزا راجبش دادم، خیلی کوتاهه. اونجا در حقش شاید کم لطفی کردم، اینجا هم نمیخوام اون راجبش صحبت کنم، نه بخاطر اینکه اثر بدیه، بخاطر اینکه شاید خیلی تصوراتم بالا بود و اون حس خیلی خاص نسخه یکو نتونست واسم تداعی کنه. ولی میبینم که چطور هلبلید یک 5-6 ساعته $50 اون موقع هیچ کسی حواسش نبود، چه بدونم انیمای قدیمی توشون سیاه پوست بود وک نبود، گیمای قدیمی توشون کاراکتر ترنس بود وک نبود. الان تو گیمای جدید هست، حتی نمیگم یوبیسافت، تو الدن رینگ یه کاراکتری هست که مثلا جنسیتش ممکنه ترنس باشه. هلبلیدی هستش که مثلا همون 5-6 ساعته شاید تجربه خیلی بهتر واسه خیلیا، هنوز $50. یه سه چیزای این شکلی الان بده. اون موقع اصلا من چشام کور بود، اصلا نمیدونستم ویدیو گیم چیه، هیچ وقت توجه نکردم. الان که اینجور چیزا هست، همه شدن اکتیویست، همه شدن ژورنالیست، منم باید یه دونه به این گیم برینم، چون اگه من گیممو به این پول بدم اینا رو میکنن تو حلقوم ما. این خیلی بده بهش پول بدی، ولی به یوبیسافت پول بدی اوکیه. یه سری چیزا این شکلی آزاردهنده باعث میشه که من اینجا اینو بذارم و بگم آقا چرت و پرت نگید. هلبلید اگر که بگیم اثر بدی بود که نیست، به خاطر یک سری دلایل دیگه است، نه اون چیزی که تو میگی. متاسفانه تو داری از یک چیز اون شکلی استفاده میکنی و اونو بهونه میکنی تا یک چیز دیگه که حتی نمیخوای بگی رو سوار کنی رو اون که قابل بحثه و بیای بگی فلان اثر بدی. مغلطه دیگه، مغلطه. نمیگم همه اینجوریانا، خیلی کریتیزم میشه به هلبلید 2 داد، خیلی میشه نقدش کرد، خیلی میشه زیر سوال بردش، ولی من کمرم دیگه با بدن درد و تمام مشکلاتی که دارم نمیکشه. مگه اینکه این حرکتو بزنیم و هنوز اثر خاصیه. اینکه فان نیست، هلبلید یکم فان نیست، دلیل بر این نمیشه که گیم بدی باشه. not fun games مساویه با bad games نیست. اوکی، قراره روتون فشار روانی بذاره، قراره دپرسینگ باشه، قراره از 4 جهت مختلفش بشنوی که تو رو تشویق کنه به یک سری چیزایی که شاید بد باشه و هر کسی با هر وضعیت روانی نمیتونه اصلا رو تجربه کنه و دسترس پذیر نیست اصلا از نظر روانی برای خیلیه. ولی
یه تجربه به شدت خاصیه که وجودش نیازه و اگر که میتونید، آره نمیشه همه چیزو تجربه کرد، ولی تویی که هدف تجربه است یا میخوای یک سری چیزا رو تجربه کنی که متفاوتن، یونیکن، اینجوریان اونجوریان، خب چرا 4-5 ساعت هم برای این نذارید؟ مخصوصا نسخه 1. اگه نسخه 1 رو نرفتید، من از این فرصت استفاده میکنم میگم نسخه 1 رو برید. و آره هلبلید 2 هم بازی خوبی بود، بتونم بازم تهیهش میکنم یه بار دیگه هم میرم، چون باید برم حداقل برای خود من دوست دارم یه بار دیگه تجربهش کنم. اگه بتونم دوبار دیگه تجربهش کنم که عالی میشه، ولی هلبلید 1 من اگه میتونستم هلبلید 2 رو نمیتونم، یعنی بعد یه مدتی بگذره تا من بتونم یه بار دیگه سراغش برم. و همین میریم سراغ اثر آخر که دیگه ته قضیه. ای وای هنوز داشت رکورد میشد. او مای گاد. 1 ساعتی رفتم تو گوشی به خاطر اینکه جدی کمر و پام خیلی درد میکرد و برای منم یه جوری سیستم بدنم یه جوری مثلا یه دردی میگیره، یه جاهایی میزنه که شاید واقعا مشکل نداشته باشه، ولی یه دردی میگیره که آره 1 ساعت کات خورده الان. و بریم راجع به ایلرنینگ صحبت کنیم. اوکی، سر ایلرنینگ صحبت زیاد هست. کم انگار نیم ساعت بعد تمرین کنم که فقط بیام سر حال. سر شادو آف هرتری صحبت زیاد هست بشه کرد. فکر کنم اگه بخوام فرست ایمپرشن ازش بدم، از اون چیزایی بشه که یا باید چندین پارت کنم راجع به دیفیکالتی و کلا باز گیت گود 2 تا ویدیو جدا، راجع به داستان یه ویدیو جدا، و حالا مثلا توی اون ویدیو فرست ایمپرشن به اینا فقط صرفا یه اشاره بکنم یا خیلی کوتاه صحبت کنم. اینجا بخوام همون حرکتو بزنم اینه که خب بالاخره یه سری داستانا جمع شد، بالاخره جواب یک سری سوالا رو ما گرفتیم، یه سری چیزا خب طبق معمول موند، یه سری چیزا به نظر پیچیده تر شد که اینجوری هم که What is going on actually؟ قبل از اینکه DLC بیاد، من یه چیزی که خوندم و واسم خیلی مهم بود این بود که من وقتی یه لرنینگ رو شروع کردم خیلی زیاد خوشم نیامد از گلدن اوردر و اپیک بودن و حماسی بودن این حرفا. خیلی دوست داشتم دارک تر باشه همه چی، و یه قولی که مثلا گرفتم از حالا یه سری مقاله ها و منتقدایی که خونده بودم، از اسپویل من هیچی نخوندم و هرچند یه چیزی اسپویل شده بودم و اونم کاملا شانسی بود. 2 بارم اسپویل شدم دقیقاً همون یه چیزو. یه بار وسط گیم زدن تو توییتر یه نفر نوشته بود متنی، یه بار ریممبرنس اون چیزا رو داد فاینال باس و عجیب و غریب بود، ولی خب اینجوری که سعی می‌کنم زیاد بهش فکر نکنم. متاسفانه DLC هنوزم اونقدر دارک نبود، یعنی از نظر اتمسفر اینطوری نبود که بگم خیلی فضای ترسناک‌تر و دارک‌تر و بیشتر حول محور اون این لند پرج شده. این لند چه بدونم شامنا دائما زیر تورچرن، یعنی عذاب و جنگ و کثافت. قشنگ واقعا زیبا بود، یعنی بازم قشنگ بود. یعنی یه سری جایی داشت که اونجوری انقدر خوشگله، انقدر زیباست که از بیس گیم قشنگ تره. یعنی تو خود کلیدو میری، کل کلید از کلیت شادو آف هرتری شاید چیز سر فاکدابتره، ولی خب دارکتر نیست. ولی خب کاری ندارم، اون خواسته ایه که حالا من داشتم و شاید اونجور که میخواستم بهش نرسیدم. ولی یه چیز دیگه خونده بودم نوشته بود که لول دیزاین یا مپ دیزاین، اون استراکچر لولا خیلی ورتیکالیه و سعی میکنه دارک سولز 1 باشه، هر چند قرار نیست دقیقاً همون حس دارک سولز 1 رو دوباره تکرار کنه، بیشتر نزدیک به الدن رینگ. این اسپکت گیم فوق‌العاده بود، هرچند شاید بدم بود. چطوری؟ میازاکی گفته بود مپ من اندازه لیمگریو دیگه، واقعا من اندازه لیمگریو. ببین شاید بگید نه این خب 5 برابر لیمگریو فلان، یک سری جاها خالیه، پس اونو حالا فشرده کنی یا جمع کنی. نظر کانتنت شاید بگید اندازه لیمگریو یکم بیشتر. تو از 6 جهت میخوری به یه ور، مثلا یه شادو کیپ از 7 طبقه است، خب 3 طبقهشو بخش اول گیم میری، 3 طبقهشو از این ور بعد اینجوری میری، 3 طبقهشو مثلا از اون ور میای، بعد از خود شادو کیپ دیوار مخفی میزنه میری یه منطقه دیگه، یه دونه از زیرش میری، یه دونه اینوری میره، یه دونه اونوری میره بالا، گوشه‌ش هم یه دونه اینوری، یه همچین حالتی داره. مپ خونیش خیلی سخت‌تره. مپ خونی توی بیس گیم خیلی راحت بود، یعنی تو میرفتی مثلا میگفتی که اوکی مپ ندارم باش، اون فاگه میرفت لوگو مپو میدیدی، اینو چی بگم نمیدونم، قشنگ چشمسته میرفتی مپو برمی‌داشتی، مپ بزرگ میشه، واه چقدر بزرگه، ولی مپو در جا برمی‌داشتی و از رو مپ اکسپلور می‌کردی. اینجوری که اوکی اینجا برم احتمالاً یه چیزی هست، اینجا یه تیکه سنگه، اینو برم اینجا یه چیزی در کجکی بزن، اینجا برم ببینم چی هست، و احتمالاً یه چیزی هم واقعا بود. اینجا مپ خونی به شدت سخته، هیچ ممکنه مپ فرگمنت هم تو پیدا نکنی. مثلا مپ فرگمنت اون بغله، تو رفتی اون
منطقه رو کامل گشتی بالا، مپ رو پیدا نکردی، چون که من اینجا کامل گشتم. چی دارم میس میدم؟ نگو پایین باید بری. خب از پایین باید بری، چجوری از پایین باید بری؟ از این ور مپ، یعنی مثلا مپ فرگمنت اینجاست، از این ور مپ یه جایی تونل ریزه هست، اونو میندازی میدی اینور، میدی اونور، میدی اینور، از پایین در میای مپ فرگمنت در بر بری. یه چیزای این شکلی داره. مپ خونی خیلی سخته. تو اینجوری که اوکی من یه لیری دارم میبینم، این بالاش احتمالاً چیز میری بالاش، ولی پایینش هم یه ساختمون مخفی شده دقیقاً روی اون که رو مپ بهتون نشون نده. یه سری چیزای جینیس این شکلی داره، خیلی بیشتر کمک میکنه به اون اکسپلوره و کمک گرفتن از سیستم بازی که مستقیم از مپ و لول دیزاین و اینا میپرم رو اون، چون نمیخوام زیاد سوار باشم. همین چند خطی که گفتم و اون حسی که حالا به صورت سطحی رسوندم، اگه واسه اون کسایی که بازی نکردم به نظرم کافیه. فرست ایمپرشن راجع به هر چیزی که دارم میگم بیشتر صحبت میکنم و اگه فرست ایمپرشن داده بودم تا الان این چیزا رو بهش اشاره نمیکردم، توی همون ویدیو میگفتم. سیستم لول اپ بازی به نظرم خوبه، خیلی خوبه. الان دی ال سی رو بخوان نرف کنن، بخوان باف کنن، هر کاری بخوان بکنن، تو کافی اون درصد رو داشته باشی. و اینو بذارید من بگم، چون توی ویدیو من تا حالا نگفتم، این خیلی گفتم و خیلی توی استریم گفتم، دیسکوردی من گفتم، ولی کامیونیتی سولز با اختلاف بیشتر از بقیه این شکلیه. نه اینکه تنها گیمیه که این شکلیه، ولی این مدلیه که پچ جدید میاد بیخیال میشه، فقط میخواد پچ یک بازی کنه، حتی دیوان پچ هم نمیخواد. اینجوری که نه من اون پچی رو میخوام که همه چی سخت تره، من میخوام برگردم به عقب. که خب ولی این سیستم جدید DLC این شکلیه که میاد میگه اوکی این فرگمنت ها، شادو آف ارتری فرگمنت ها باف شد، الان شما مثلا 10% وقتی مکسش کنید 10% دمیج بیشتره، 15% اینا دمیج کمتر میخوره. کلا بحث سر 10-15% DLC. پس همه چی همون حالت اول، به این شرط که من شادو فرگمنت ها بگم اوکی من مکس نمیکنم، لول 10 میکنم دیگه، اون موقع میتونم با دیفیکالتی پری پچ بازی کنم. یه سری سیستم ها اینجوری داره که خوبه، یک سری جا هم میتونه ساید بعدش بیرون بزنه، ولی اون ساید بعدش چطوری بیرون بزنه؟ ببین مثلا چیز میمونه دیگه، وقتی فکر میکنین که I'm a star man، وقتی دوباره دارک سوز یکم میخوای شروع کنی، وقتی دوباره میخوای الدرینگ رو شروع کنی، چون یاد میاد که باید بلبرینگا همه چی رو باید جمع کنی. الان مثلا دی ال سی هم همینه، تو اگه واقعا بخوای یه بالانس واسه خودت درست کنی، باید هی بری اونها رو جمع کنی، لوکیشناشو بدونی، و اون بار اول پیدا کردن هم واقعا چیز دیگه، یعنی چی اکسپلور کن پیدا میکنی، نمیشه، یعنی واقعا نمیشه به همین راحتی یک سریشو پیدا کرد، ولی با اکسپلور کردن کافی به یه سطح خوبی میشه رسید. الان مثلا میگم مکسش 20، من به 18 رسیدم، اینجوری من همشو پیدا کردم، چون اینقدر من تو مپ گشتم، یعنی هر چیزی که پیدا می‌کردم و کشتم. یه ذره متفاوت بود، به سلامت. شاید تو شادو ارتری فرگمنت داشته باشی، هر سوراخ سنبه‌ای بود و میتونستم و من گشتم. تقریبا 80% کانتنت دی اس رو من همینطوری انجام دادم، بازم من 18 موندم، مکس نتونستم بکنم. یعنی 10 تا فرگمنت من باز پیدا نکردم، که اینجوری هم نمیشه همشو پیدا کرد، ولی با اکسپلور شما حالا کمتر از من اکسپلور کنید به 18 نمیرسی، به 15 که میرسی. و الان که باف شده مثلا به یه سطح خوبی رسیدی که اون 15 شما بعد پچ همون 18 قبل پچ میشه، احتمالاً فکر کنم یه همچین روزی میشه. سیستم اوکیه، سیستم در کل جای بحث داره، ولی خوب در اومده دیگه. الدرینگ با چیزایی که تو دی ال سی اضافه کرد، اولا که یه جای اینجوری که شیت چطور همچین چیزی تو بیس گیم نبود، شیت چرا همچین مکانیکی صرفا یه میکسد فلسکه، همونی که هر گارد تو میکنه حالت پرفکت گارد بد میده و بیسیکلی استکیرو میشه، گاردو به موقع بزن هیچی نمیخوری دان. چجوری این میکسد فلسکه و تالیسمن نیست؟ like come on do it. الرنینگ تبدیل به یه گیمی شده که تک تک مکانیکای گیم‌های مختلف رو دیگه داره. آقا اینو بردار، همینجوری دمیج میدی هیل میشی، رون مالنیا رو بردار، دمیج میخوری همینجوری میمونه، دمیج بدی هیل میشی. خب این بلادبورن. پرفکت گارد داری سکیرو، خب اینو داری دارک سولز 3، اینو داری دارک سولز 2، اینو داری آرمورد کور 6، یعنی همه رو داره. بزرگترین مشکلی که داره من دیدم هیچ کی منشن نمیکنه. او مای گاد دیس سو بد. به خاطر اینکه چی؟ بذار اول اینو بهتون بگم. موگ کانتنت اند گیمه، همه اند گیم با لول 700 میندازن تو دی ال سی، فکر کنم قراره منفجر کنن. وان شات میشی، منفجر. اوکی من نمیخوام شادو آف د ارتری فرگمنت بزنم، چون میخوام گیمو واسه خودم چالنجینگ کنم.
ولی به جاش میخوام بیلد عوض کنم. کل DLC من 3 تا پیدا کردم، فکر نمی‌کنم بیشتر باشه. 3 تا لاوارتیر میده و هنوز این فرصت رو به تو نمیده که لاوارتیر بیشتری داشته باشی، لاوارتیر بخری. شاید من پیدا نکردم، لاوارتیر بخری و از اون سولز استیگما یا هر کس بیرون بیای و به هی بخوای بیلد تو عوض. من خیلی دارم جامپ میزنم، خیلی صحبت راجع به لرینگ میشه کرد، خیلی دوستش داشتم، این جای خدا. ولی خب یه سری چیزا هستش که تو مخه. یکی از تعریفایی که دایگو د بیست از کامیونیتی اف جی سی که بهترینه که واقعا نمیشناسید، خواهش میکنم برید یه ویدیو ای اسپورت ازش ببینید. از استریت فایتر 6 کرد این بود، میگفت از زمان استریت فایتر 3 یا نمیدونم چند، اولین باری که دوباره حس کردم بازی داره منو به چالش میگیره و دوباره باید یاد بگیرم. اوکی، چه تعریف فوق‌العاده‌ای بود وقتی اولین بار من اینو شنیدم و اینجوری بودم که واقعا چه تعریف خوبیه. یه چه تعریف خوبیه که بتونی از یه چیزی بکنی، یه گیمی که هنوزم اون فاز ترادیشنالو داره، هنوزم اون استراکچرش بیسش یه چیزه، تو باید از اول انگار این چیزا رو یاد بگیرید. و اینم تو پرانتز اضافه کنم تو ویدیو، این بحثم حتی قبلا کرده بودیم در رابطه با لیگ آف لجند تکن. اگه اشتباه نکنم توی ویدیو تکن این بحث هست، صحبت یه سری پلیرهای مختلف رو میذارم که آقا شما یه بار نوبید، به محض اینکه یاد گرفتی دیگه تمامه، نمیتونی دوباره اون حس رو برای خودت بسازی. یاد گرفتی دیگه تمومه، باید با یک سری چیزای متفاوت بازی واسه خودت سخت‌تر کنی، چالنجینگ کنی یا حس کنی داری دوباره یاد میگیری. حتی تو لول سطحی خیلی خوب میتونه این کارو انجام بده. این یکی از تعریفایی که مثلا یکی از پوینتایی که من به DLC میدم و بعداً بازم روش سوار میشم. یه حس فوق‌العاده‌ای که من تو DLC تونستم بگیرم، بازی یه سری جا ریج میکردم، یعنی خودم گند میزدم، اصلا خورد بود مینداختم تقصیر گیم. اون لحظه شاید حس بدی باشه از دور، ولی بامزه است، حال بود. خیلی وقت من حسو نگرفته بودم، مثلا اینجوریام که بازی میکردم پترن میومد دستم، الان فشاری میشدم، میدونی، یعنی هر انمی من جلوم قرار میگرفت اینجوری من با این فایت دادم دیگه 4 بار بهش میمردم اینجوری. 4 بارم اینم بگم، و در حالتی که مثلا 100 بار تو بیس گیم بهش مردم، 700 بار زدمش از بس بیس گیم مثلا انمی تکشنایی داره، چجوری اینجا من 4 بار بازم بهش مردم؟ چجوری دارم بهش میمیرم؟ چرا من باید پترنای هیچ وقت من نیاز نبوده پترن این انمی ها رو یاد بگیرم، در اینجا باید یاد بگیرم مگر نه وان شات میشم هر اتک. فوق العاده بود. بیشتر این چیزی که اگه بگم اذیتم کرد، مثلا دیگه واقعا تو مخم رفت میگفتم مشکل گیمه، حالا مثلا بد کرد، من ذوقمو گرفت، هایپمو گرفت، هر حسی که من میتونستم داشته باشم نداشته باشم ازم گرفت. فیز 2 باز فاینال باس بود، به خاطر اینکه نه اینکه به خاطر که فاینال باس اون بود، من مشکلی با این قضیه نداشتم، من خیلی دوستش داشتم. رفیقم میگفتش این باس تو اپیک بودنشو ثابت کردی، چجوری دوباره آوردنش بخوای اپیک ترش بکنی؟ من میگم این کارو کرد. حالا جدا از اینکه نظر داستانی میک سنس بود، بازم خفن بود. آره میتونست سر چیزای دیگه بیاره ها، ولی خب فیز 2 هر سری من میرفتم تو 14 اف پی اس و فقط من نبودم که، یعنی دراپ فریم و کرش کردن فقط من بودم، یعنی هر کیو میدیدی یه جوری دراپ فریم میگه. ولی دیگه اون فیز 2 اصلا حال و همزن بود. من بعد سریعتر واکنششو میدادم، برعکس پانیش میشدم، دیرتر واکنششو میدادم، بازم پانیش میشدم. خب چیه اینا؟ پوزیشنینگم یه جوری بود، من اینجام، باس اینجاست و کامرام با منه دیگه، درست؟ باس اینجاست، به واسطه فاصله‌ای که داشتم و نچسبیده بودم به باس، یعنی تو رو فورس میکنه حتما یه جور خاصی پلی بدی که اوکیه. ولی فیز 2 باس آخر این قضیه منو شخصا اذیت کرد. من 2-3 نفر بازی کردم، من پرسیدم برای شما چه جوری بود؟ برای اونها اینجوری نبود و خوشحالم برای شما اینجوری نبود. برای من پارتیکل افکت میمد جلو دوربین، قشنگ این پارتیکل افکت اینجا که باشه تو میگی اوکی من این باس پشتشو میبینم، یا شاید بعضی موقع اون باس پشت پارتیکل قایم شه، ولی وقتی میچسبید به دوربین کل صفحه من میشد پارتیکل افکت، من باسو نمیدیدم. و اینجوری بودم. یه فلسفه‌ای داره دی ال سی میاد میگه من به تو یه پترن میدم، تو اولا که تو بعد بازی یاد میگرفتی، بعد یاد میگرفتی، این همه بازی کردی بعد یاد میگرفتی، یاد نگرفتی حالا اوکی نه، پیز اول من به تو یه پترن میدم، اینو پرفکت. اگه قرار خوب بازی کنی، سامن نیاری، مثل من کرم داشته باشی، لچ کنی بگی من فقط میخوام یه جور بزنم، نمیخوام مثلا 1000 تا باف و اینا بزنم، اینا باید پرفکت پترن فیز 1 رو یاد بگیری. فیز 1 رو یاد گرفتی، فیز 2 دقیق پترن همونه، همه واسه همین شکلی ان، بعضیش من فرق پترن اضافه میگیرن. حالا پترن اضافه میگیرن اونم باید یاد بگیری. هیچ پترن اول 10 برابر بدتره که اوکی قبول، فوق العاده است، چرا که نه، ولی نه وقتی که من نمیبینم چه پترنی داره باس میزنه. این از اون، یعنی فیز 2 باس آخر اینا که گفتم چیزایی بود که من اذیت میکرد. حالا اینکه باس اوپنینگ نداره که داره، خیلی کم داره، یعنی تو باید فرصت مثلا اون فرصتی که داری استفاده کنی، مگر نه خب شرمنده اخلاق. ببین این قضیه باعث چی میشد؟ من با مزمیر که فایت میدادم، خب هر بار من میمردم اینطوری نبودم که از اون یه دونه اوپنینگی که دارم استفاده میکنم یه اتک میدارم، اینجوری بودم که صبر کن
من وقتی توی این زاویه می اتکش به من نمیخوره، من اونجا یکی دیگه میتونم بزنم. او ویت، این وقتی میخواد به پر بالا، اگه من به اندازه کافی بهش نزدیک باشم و ریسک کنم و اون پترن قبلیشو پرفکت رول داده باشم، میتونم یه اتک دیگه بزنم و با اینکه اون اتکی که میاد پای منو وان شات میکنه، ولی اگه اونم به موقع داج بدم یکی دیگه میزنم. تا اینجا 2 تا اتک و حالا این اتکش که تموم شد در اصل میشه اون اوپنینگه، میشم 3 تا اتک و انقدر اینجوری بازی میکردم فرصت نداشتم، یعنی دائما انقدر رول میدادم اتک میدادم که استامینام یا تموم میشه، یه جایی کم میبردم. ولی چه حس العاده بود. تک تک پترناشو میشه یاد گرفت و همین حرکتی که میگم هم میشه زد. تو اینجوری که اوکی، اگه فاینال باس و سطح زمین کج و کلگی داره، من یه ببرمش بالا، موقعی که این اتکو داره میزنه هیچ جوره بهم نمیخوره، رول نیازیست بزنم، یه اتک دیگه شارژ میدم، اتک بعدیش میخوره، رول میدم، تازه میشه اوپنینگش، یه اتک دیگه میزنم، شد 2 تا اتک. وای نمیسم فقط واسه اوپنینگی که بتونم یه اتک بزنم. یه حرکتای اینجوری میشه که یعنی واقعا تو رو تشویق میکنه به این که فقط از اوپنینگ استفاده نکن، موقعیت خودتو پیدا کن و بساز. یعنی واسه هر کس دیگه میتونه این قضیه متفاوت باشه، ولی واسه من مثلا این مدلی بود که من اینجا وایسم دمیج نمیخورم، اینجا این کارو کنم یا این شکل پترنو بزنم، اتکش از بالا سرم رد میشه و من تو بیس گیم اصلا همچین حسی نداشتم. من تو بیس گیم نه تلیسمن واسم مهم بود، نه بیلد مهم بود، نه سرچ کردم بیلد یاد بگیرم، نه واسم مهم بود که گلدن واو بزنی، فلیم گرانت می استرنگث بزنی، بعد این پوشن رو بخوری، بعد اونو بخوری، بعد سپوکو بکنی، بعد این شمشیر رو عوض کنی، اینو سنگ بگیری، بعد اینو بگیری دستت، بعد اسکیل اینو بزنی، بعد 2 تا اسکیل بزنی خوب میزنی. یه کاتانا برمی‌داشتم یا یه چوب هر چی، اوگا بوگا باس میمرد. و اینو من صحبتشو کردم تو ویدیو بلادبورن، تو ویدیو باید، تو دیزاین چیزا باید گفتم وقتی تو اینو برمی‌داری باهاش باسو میزنی و میتونی این کارو بکنی یا حس میکنی حالا یه ذره رولتو بهتر کنی میتونی بزنی، دیگه نمیگی من نیاز به اینم دارم، یه مکانیک جدید یاد بگیرم، مکانیکایی که توی گیم بوده رو یاد بگیرم، بازیمو بهتر کنم، مثلا اینجوری که ولش کن. ولی تو DLC من هر لحظه، یعنی باسو میرفتم تو، اینجوری نبودم که من باید پترن تو رو یاد بگیرم، اینجوری این کافی نیست، من باید اوکی ببینم تو چی، تلیسمن اینا رو بچینم، آرمور اینو بچینم، اینو بذارم، اونو بذارم، اینو بذارم، اونو بذارم. وای من بیلد ساخته اصلا بلد نیستم، چجوری من بیس گیمو رفتم؟ اوکی نه بذار اینو بذارم، اینو بذارم. و این حس فوق العاده بود، این حس فوق العاده بود. من اصلا میگم بیلد ساختن اون شکلی من تو الرینگ بلد نیستم، هیچ وقت نیازی نبوده بلد باشم. چرا بلد باشم؟ بلد باشم که باسو زودتر بزنم که در نهایت بهم حال نده، به من اونجوری حال نمیده. من اینجوری هم بذارم حالا دمیجم میتونم 6000 کنم، بذار 2000 باشه که بهم حال بده، مثلا پترن واسه یه ذره یاد بگیرم و اون شکلی واسه ریواردینگ باشه. ولی دی ال سی اینطوری بود که تو پترن رو یاد میگیری. من دیگه مثلا فیز اول واسه فاینال رو دیگه پریان لید اینتلیجنس با هر بیلدی رفتم، اینجوری بودم که بابا با هر بیلدی دارم میرم، 2 تا سامنم میارم، بازم نمیتونم بزنم. مگه میشه؟ مگه تو نباید دیفیکالتی تو با این چیزا ادجاست کنی که اوکی 2 تا سامن برای خودت بیار، باشه این کار بکن، کار کن، چجوری بازم نمیتونم بزنم؟ چه احمقانم هست. باسه آخر این همه تو خودت اذیت میکنی، یه شیلد برمی‌داری، بوم جان حل. هر شیلدی، اصلا من کاری ندارم به این که مثلا نه فلان شیلد باگه، من هر شیلدی برمی‌داشتم بازی واسم کلی راحت‌تر بود فاینال باس. یعنی یه جوری بود چون در نهایت بازم همون چیزی میشه دیگه، اون شیلدو برمی‌داری می‌بینی خب اوکی کار میکنه، چرا باز بشینم یه سری یاد بگیرم. ولی DLC بعد از 2 سال باعث شد که من یه چیزایی رو یاد بگیرم که دلم بخواد یه بیلد بسازم، دلم بخواد یه سری چیزا رو امتحان کنم، دلم بخواد یه سری جاها بهتر باشم، بفهمم که چی به چی ضعیفه، چی دقیقاً چی رو بالا پایین میکنه. اوکی این یعنی این یعنی این، اینجا این ویکنس رو اینطوری میتونم این کارو بکنم. مثلا ببینم اینجا این اتکو میزنه به زمین، چرا من جامپ بزنم؟ اون مونه رو میزنم که کاراکترم بیاد بالا رو هوا باشم، تا کاراکترم بیفته زمین هم دمیج میخورم هم یه دمیج میدم. نیازی به اوپنینگ ندارم، اوپنینگ اون میساد میکس می لگی. یعنی که یه سلنی خوب بود، یه سلنی خوب بود آقا. خیلی صحبت دارم از یک سری جاهاش بکنم و این پچ 1.12 اگه اشتباه نکنم اومد، یک بار همه چی نرف یا باف شد، به قولی اون سیستم شادو آف د ارت فرگمنت ها با ریورس اشا همون بسه. بیشتر از این دست نزنید به این DLC چون it's fucking peak. میفهمم یه سری جا اذیت میکنه. actually من با عنوان اینتلیجنس بیلد نمیتونم چارج کنم مثلا اتکمو، یا یه سری موقعیتا که اون موقع
خودت بساز. اپروچ متفاوته، بد دیزاین نیست. اینکه همه باسا دائما تو صورتتن یا شاید مالنیاتوری ولی 5 برابر بدتر به نظر میان حتما چیز بدی نیست، چون 10 تا باس 6 داش یا نه 6 داش نمیدونم 5 6 این شکلیه و تو میگه اوکی 5 6 تا باس رو من تو کل این کانتنت این گیم میتونم قبول کنم که متفاوت باشه دیگه. تو وقتی نمیخوای چیز متفاوت امتحان کنی یا همون پلی استایلی که تو مغزت بوده جواب نمیده، مساویه با بد دیزاین نیست. اینکه اوگا بوگا میریسن مپ فرگمنت و پیداش نمی‌کنی بد دیزاین نیست. اینکه وارد یه محیطی میشی بعد داستانش رو بفهمی، مثلا میام شامن ویلیج 2 تایتم اونجا بیشتر نیست، نه هیچ انمی هست نه هیچ، داستانش رو نمیفهمی، فاز محیط رو نمیگیری چی به چیه، بد دیزاین نیست. آره میفهمم یه سری محیطا میرفتم بازم اینطوری بودم که هنوز اینجا هم انمی تکراری میذارید هرچند که از نظر لور یه سری جا منطقی بود ولی یا مثلا این حسی که من تو بیس گیم گرفته بودم و انقدر فوق‌العاده بود که تو دی ال سی میگرفتم ناراحت میشدم. اینطوری بودم میرفتم توی دانجن اینجوری بودم همین باید یه چیزی بیشتر از این باشه، امکان نداره این تمام شده باشه. یا مثلا یه منطقه جدید میرفتم یا ایتم برمی داشتم یه محیطی هم میدم ای بچه ولی همین باید یه چیزی بیشتر از این حرفا باشه، باید این تو خالی بودنه خالی نبود. خیلی با دقت میخوام یه جا رو بچینم، نمیخوام بگم خالی نبود، بهتر که مثل الدن رینگ نبود که من 36 بار گاد اسکین 2 ببینم آخرش هم به عنوان که باسه اصلی باز تو باشه که عالم به هم بخوره. اوکی بود ولی خالی بودنش هم اون شکلی که میگن نبود، به خاطر اینکه اون بیس گیم حس گشتن و زیاد بودن چیزها فوق‌العاده بود. تو DLC یه ذره یک سری جا اندرولمینگ بود که اوکی نباید یه چیز بیشتر از این باشه، نباید یه انمی خاصی یه اتفاق خاصی باشه یه چیز مخفی باشه لطفاً. نه میری محیط خالیه میگردی برمیگرد هیچی نیست. یا مثلا همون بالا سمت راست مپ میری انگشتر سوتشو میزنی یه باس تکراری هم داره میزنی همون شده رفت. همین خیلی صحبت دارم راجع به شادو آف دی خیلی صحبت دارم، خیلی حس فوق‌العاده‌ای ازش گرفتم، هیچ تجربه فوق‌العاده بود. خیلی بدم میاد نمی‌خواستم هیچ وقت تو ویدیوم یا هیچ جا به یارو اونقدر اشاره کنم ولی کایسنات اونجوری تعریف میکنه بعد از اینکه لرنگو تمام میکنه literally my soul like I have never felt it like this before. سینما واقعا سینما از خیلی جهات تونست یک سری چیزا رو تکرار کنه که از نظر خیلی بده. یعنی اینجوریه که آها خب این بده چون دقیقاً دارک سولز یکیه، چون دقیقاً داره اون حس رو میخواد تکرار کنه نمیتونه تو فرمت لرنینگ پس بد در میاد که قابل بحثه. خیلی بحث میشه کرد سر لور باشه سر مپ دیزاین باشه سر گیم پلی باشه سر دیفیکالتی باشه. این قضیه گیت گود و د پوینت گیمینه که دیفیکالت باشه اینا فرق میکنه. یه موقعی خیلی آدما نمیتونن درست شرح بدن چرا یه چیزی سخته، چرا مثلا یارو میگه نه الان سخته too hard to be fun که این حرفا بعضن چرت و پرته. وقتی مخصوصا طرف تعریف میکنه بازم میبینی نه از چه جهتی داری میگی what the fuck چرا. ولی میگم این تشویق مخاطب به گیم پلی حالا سری باشه چون هم یا پیدا کرد خودت اون اوپنینگا رو پیدا کنی خودت اون جایی رو پیدا کنی که از اینجوری میزنه. اگه من یه ذره اینورتر باشم 2-3 تا اتک میتونم مثلا به طرف بزنم، نیازی نیست وایسم یه لحظه استراحت کنه که یه اتک بیشتر نتونم بدم یا مثلا 20 اتک بزنه من تازه این چیکار که هیل خب 20 اتک دیگه بزن خب یه اتک. میفهمم میتونه بورینگ باشه ولی همون هم به تنهایی خیلی میتونه جذاب باشه. هاش یک سری چیزا رو ببین گیم انقدر چیزه سر چیز دیگه سر دیفیکالتی بالانسه که یه سر چیز نبود ولی مثلا میتونستن یه حرکتی بزنن بگه آقا تو مثلا یه تالیسمن دیگه میتونی بیاری ولی دمیج برات 5 برابر میشه، 2 تا مموری اسلات دیگه میتونی بذاری ولی دمیج 6 برابر بیشتر میشه، مثلا همین رو کنار هم میذاری و 20 برابر بیشتر دمیج میخوری ولی خب حقته بازی انقدر خوب شده که بیشتر هم حال میکنی و بیلدا ورایتیش بازم بیشتر میشه. حتی یه چیزایی میتونی بسازی که به نظرم خیلی حال میده. راجع به خیلی چیزاش میشه صحبت کرد. میگم یه سر جای اینجوری که چرا هم چیزی تو بیس گیم نیست یه وپنی اضافه میکنه که تو میگی من 2 وپن میخوام بازی کنم اوکی 2 وپن بزن آردو که میزنی این اسپل کست میکنه یه استاف داری هم اسپل کست میکنه هم اینکانتیشن اینجوری که چرا هم چیزی تو بیس گیم نبود. خیلی با یک سه چیز ساده که بعضی موقع یه دونه بیشترم نیست کمک میکنه به بیلد هیبرید. لعنت به چت که آدمو ترول میکنن هی به من میگفتن اشتباهه همون هایبرید درسته هایبرید
و بله دیگه اینقدر من ترول کردن هیبرید من گفتم اوکی هیبرید دیگه. کلا خیلی پکیج خودشو کامل تر میکنه تو خیلی جهات و فراد آقا خیلی خوبه که تکراری نیست، خیلی خوبه که DLC همون الدن رینگ بات مور نیست، خیلی چیزای جدیدتر و خفنتر و متفاوتتری رو میذاره جلوت که من نمیدونم چجوری داره مثلا ریویو میکس یا بد میگیره. تو یعنی اینو میخواستی که همون کانتنت ولی بیشتر خب تکراری میشد، حس تکراری بودن میداد. من خیلی اوکی بودم که دیواین بیست رو یه جوری گیر کردم که نتونستم بزنم، 2 تا سامن آوردم با 2 تا سامن زدم. آره حس فوق العاده ای نداد، حس خوبی نداد، ولی خب مسمر رو خیلی خوشحالم که اولین باسی بود که کل زندگی مثلا کنم بجز سکیرو، چون سکیرو تو همه پترنا رو میتونی یاد بگیری، ولی یه سری پترنا رو اونجا میس میدم، ولی اولین باسی بود که من اینجوری بودم من باید همه پترنا رو یاد بگیرم. بس حال میده، بس چون یه سری باس سختن ولی حال نمیکنی پترنا رو یاد بگیری دیگه. ترشینی باسای این شکلی داشت دیلز. میام خیلی جای تعریف داره از همه جهات، خیلی جای زدن داره شاید حتی، ولی در نهایت این فراتر از یه DLC بود. واقعا نمیدونم بهش الرینگ 2 بگم، اسپیناف بگم، چی بگم. خیلی اون حالا نقد هایی که بهش میشه رو خیلی جاها متوجه هم، ولی در نهایت یه چیز فوق العاده دوست داشتنی بود که نه فقط این فصل، نه فقط امسال، امیدوارم تجربهش رو هیچ وقت کل زندگیم فراموش نکنم. همین چیز دیگه نمیمونه. منم خیلی خستم دیگه واقعا، آخر شب فکر کنم 1 صبح یا 2 صبح میرم استراحت کنم. میگم مخصوصا که کلا اذیتم هستم، ولی سعی میکنم کم کم یه سری ویدیو برسونم، یه سری ویدیوهایی که از قبل مونده، ویدیو جدید اگه بخوام برسم یا ببینم اون ویدیویی که قبل تمام شده، یه ذره میرم تو استراحت و بعداً اون ویدیو رو میرسونم. هر صحبتی راجع به هر چیزی میخواید بکنید، اگر اسپویلی که قرار بکنید بیشتر از اون چیزیه که من راجع بهش صحبت کردم، حتما اسپویلر وارنینگ بزنید تو کامنت ها. جدای از اون اوکی، هر چی میخواید بگید، هر چقدر مینویسید، 20 خط 30 خط مقاله مینویسید، آقا هیچ اشکالی نداره، بنویسید، من میخونم فدا سرتون و خیلی خوشحال میشم که این بحثا رو بکنیم. اگه حس میکنید مثلا کامنت یوتیوب جاش نیست، به دیسکورد دیسکاشن بخش گیم، اونجا صحبت کنید راجع به الدن یا حالا هر چیز دیگه، هر اثری که من تو این ویدیو راجع بهش صحبت کردم. اون چیزایی که براشون ویدیو مجزا ندادم سعی میکنم برسونم، مخصوصا اینا روشون تازه تر تجربه کردن، سریعتر سعی میکنم برسونم، یا شاید اون چیزایی که عقب تر انداختم سعی کنم سریعتر برسونم، نمیدونم. برای اون چیزایی که ویدیو دادم هم که خب تشویقتون میکنم بازم بدون اونا رو ببینید اگه یادتون رفت. و حالا که اینا رو دارم میگم، سابسکرایب هم یادتون نره دیگه. همین دمتون که این ویدیو رو تماشا کردید. این فصل من زیاد اثر خاصی تجربه نکردم که مثلا هیچ اشکالی هم نداره. فصل بعدی هم احتمالاً همین شکلی باشه، به خاطر اینکه من هنوز ویدیویی که عقب افتاده رو اول اوکی کنم، اوکی نکنم دوست ندارم سراغ تجربه چیزای جدید برم، برای همین یکم اذیت میشم، یا مثلا بازم مثلا الان ممکنه 10 تا چیز نهایت تجربه کنم. چیز این شکلی زیاد هیچ وقت بحثش تمام نمیشه. چیزی که ارزش داره راجبش صحبت کنیم، چیزاییه که دوست داریم، اونقدر واسه قول زدن وقت نیست، یا حداقل قوری بزنیم که واقعا بتونه روش سوار شد و بگیم اوکی تجربه این گیم یا این گیم رو بهتر میکنه، نه از این قرا که نمیدونم فقط دابل استاندارد و هیپوکریسی و مخصوصا سر الدن رینگ دارم میگم. همین دمتون گرم، مرسی که تماشا کردید و شب و روزگار خوش. من دارم میرم دیگه.